گفتگو واقعا بحران‌های ایرانه، چون تو کشور ما هم همه چی تو محافل جلو میره، همون پشت مشتا، یعنی یه راههای دیگه‌ای برای اعمال ایده هاشون پیدا میکنن و چیزی مثل آزاد باید خیلی قدیمتر شروع میشد. آزاد چیه مهدی؟ ببین آزاد دادگاه اندیشه هاست واقعا. من الان بعضی موقع مثلا یه چیزی مثل آزاد رو نگاه میکنی یه مقداری برات عجیبه، یعنی که چرا تا الان هم چیزی وجود نداشته. من واقعش به مهمونا اینو میگم ما حذف نمی‌کنیم، موقعی که بنا باشه حذف بکنیم من دیگه بهت زنگ نمیزنم. یوتیوب واقعا اصلا یعنی فیلتر کردنش در ایران یک نوع خیانته. دیتای ایرانیانو به همه دادن، برای اینکه به اونا نرسه فکر کنم به گوشت و تیکه تیکه کردن به 1000 نفر دادن، حتما نتیجه بخش نبوده به نظرم این قضیه فیلترینگ. حالا تا الان اتفاق خاصی براتون افتاده از ارگانی جایی تصدیق چیزی گفتن آقا نکن حرفو نزن؟ به صلاح دیده الف و ب و جیم که نباید فرمون مملکت رو چرخوند، که ملک مشاع همه است دیگه مملکت. چه تغییری دوست داری ببینی که برای رسیدن به اون هدف آزادو شروع کرد؟ اینکه آزاد جلو داره میره مرهون این ریسک است، یعنی ما دائما بین دو تا گزینه داریم انتخاب میکنیم، اینکه از بین بریم یا ریسک بکنیم. یعنی باید برنامه ترحیم صدا و سیما رو ما توی یوتیوب برگزار بکنیم. یا فکر کردیم تا الان. نه الان در حال احتضاره، مراسم تحریمش رو باید برگزار کنیم. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور و دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان، علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطور که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگوی این نیازه. اگر شما هم یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. خب من دکمه ریکورد اینجا رو بزنم. خب مهدی احمدی سلام، حال شما؟ مخلصم. سلام، چطوری سهیل جان؟ خوبی؟ من چطورم راستش رو بخوای؟ من یه مقداری صدمه دیدم و معذرت هم میخوام بابت تأخیر از اینکه این پادکست رو یکم داریم شروع میکنیم. خواهش میکنم. چطور چی شده؟ من دیشب رفتم بسکتبال، بعد دیگه سنی از هم گذشته دیگه فکر کنم، ولی جدا از شوخی یه مقداری داشتیم دو زمینه داشتیم بازی میکردیم. بعد این دیدی گرم نمیکنه، ما گرمم کرده بودیم یه مقداری ها، ولی این رون پا، عضله های رون پا زمانی که گرم نیستی خب اینا هی میخوان کش بیان، بعد هنوز گرم نکردی و اینا. من یه حرکت اسپرینت سری زدم قشنگ تو سرم، یعنی تو پام احساس کردم که اینطوری قشنگ حالت کشیدگی و تق تق صدا داد و دیگه همونو دیگه من دیگه نمیتونم روی پاشنه پام وایسم دیگه. فکر میکنم پارگی درجه 2 بهش میگن. حالا بابا آره الان دکتر اینا رفتی که فیزیوتراپی اینا احتمالاً باید بری. آره ببین دیشب این اتفاق افتاد، ولی اینجا خیلی ما به دکتر اعتقادی نداریم تو کانادا. یعنی اولا نمیبیننت، بعدم هیچ کاریت نمیکنن، یعنی مگر اینکه دیگه مثلا بگی گریه کنی بگی ببرنت امرجنسی بعد اونجا یه کاری برات بکنن، وگرنه الان بری به دکتر نه بهت عکس میده نه هیچی نمیده. اینجا مثل ایران نیست چپ و راست سری معاینت کنن. ایران و اینا نسبت به این مسائلشون خیلی خوبه، ولی اینا تبلیغای واهی بود که کانادا به ما کرد که آقا نمیدونم هلت‌کیر رایگان و نمیدونم سیستم خدمات ایمنی رایگان، هیچ کدوم همه اینا تو زرد عذاب در اومد واسه بخوای. عجب که اینطور. خلاصه مراقبت کن، فکر کنم باید یکم استراحت بکنی، فشار بیشتر بهش نیاد که بتونه ترمیم بکنه دیگه. پس من برم اگه اجازه بدی. مهدی آزاد آقا دم شما گرم، کاری که دارین میکنین واقعا. مهدی احمدی دیگه. گفتم مهدی احمدی، چی گفتم اگه؟ مهدی آزاد گفتی. مهدی آزاد. آخه مهدی آزاد هم میشه دیگه، اونم درسته. آره مهدی از آزاد، آره اینجوری هم میشه. به منم میگن سوال طبقه 16. آره به منم اینجوری زیاد میگن. یه بار رفته بودیم یه جایی میخواستیم یه توافقی بکنیم، کاغذ جلوم گذاشته بود نوشته بود مهدی احمدی آزاد.
گفتم که من مهدی احمدی هستم، آزاد نداره دیگه. گفت مگه خب مگه شما آزاد نیستی؟ گفتم این آزاد هستم، جزء فامیلیم که دیگه آزاد نیستش که. آره. آزاد چیه خلاصه مهدی؟ ببین آزاد بعد از یه تغییر برندی اسمش شد آزاد. ما قبلا اسممون مدرسه آزاد فکری بود. اگه من میخوام برگردم عقب خیلی زود سریع بگم که چه اتفاقی توی این 10-11 سال افتاده. ما یه جمعی از بچه‌های شریف ورودی 87 88 89 بودیم. اکثر اونم فیزیک بودیم، علوم پایه بودیم. خب اون دوره خیلی فضای دانشگاه فضای پرتنشی بود، خیلی بحث و اینا زیاد بود. یادم کف دانشگاه همه وای میستادن با هم دیگه بحث میکردن، صحبت میکردن. ما هم خودمون یه علاقه‌مندیایی پیدا کرده بودیم به بحث‌های علوم انسانی و فلسفه و علوم اجتماعی و علوم سیاسی و اینها. دیگه تغییر رشته دادیم. فیزیکیا کلا تو شریف زیاد این کارو میکنن، خیلی تغییر رشته میدن. اکثر کسایی که دیگه ارشد فیزیک شریفن دیگه معمولا کارشناسی‌ها نیستن، رفتن اینور اونور، نمیدونم روانشناسی، علوم اجتماعی. ما هم از اونا بودیم. همین که خودمون تغییر رشته دادیم همچنان علاقه‌مند بودیم که یعنی فکر می‌کردیم که برای خیلی از بحثایی که توی جامعه هم هست، توی دانشجوها هست، بالاخره آدما باید در مورد یه سری بحثا تعیین تکلیف کنن خودشونو، در مورد که دولت چی کارا باید بکنه تو اقتصاد، تو سیاست، تو جامعه، تو فرهنگ، بحثای نظری. فکر می‌کردیم یه بخش بزرگی از اینا مسائل، یعنی ویژگی‌های یه شهروند خوب اینه که تو خیلی از موضوعات بتونه یه نظر انتقادی داشته باشه، یه بالاخره روی کردی و اپروچی رو انتخاب بکنه. ما شروع کردیم به ترتیب دادن یه سری گفتگو که این گفتگوها گفتگوهایی بودن که موضوعشو از کف جامعه میگرفتیم، از موضوعات کریتیکال جامعه استفاده میکردیم، ولی تلاش میکردیم که آدمایی که یه دیدگاه نظری دارن، تحلیلگرن، صاحب نظرن، بیان با همدیگه گفتگو بکنن. گفتگو کردن هم اجازه میداد که فراگیر باشه، همه دیدگاه ها بتونن ازش استفاده بکنن، هم امکان توسعه دادن یه جور آموزش تفکر انتقادی بود و فکر میکردیم اینو به عنوان یه مسئولیت اجتماعی شهروندی خوب ما انجام بدیم. یعنی اصلا اون موقع سال 92-3 که ما این کار رو شروع کردیم اصلا یه معنی کسب و کاری نداشت. این ما رفته بودیم علوم انسانی داشتیم میخوندیم، 4-5 نفر آدم، و دوست داشتیم بقیه هم آشنا بشن با بعضی از بحثا. دیگه شروع شد ما مثلا این سری رویدادها درست میکردیم تو دانشگاه. اولش فقط حضوری بود، بعدش مجازی شد. یه LMS درست کرده بودیم، یه LOD درست کرده بودیم، آدما مجازی هم ثبت نام میکردن و خیلی هم قطع و وصل میشد دیگه. به دلایل اقتصادی پول میگرفتیم از آدما برای اینکه شرکت بکنن تو اینجور چیزا. قطع و وصل میشد به دلایل اقتصادی، غیر اقتصادی. خب اون موقع هم خیلی کریتیکال بود بحثا و این از یه جایی به بعد توی 2-3 سال اخیر دیگه تبدیل شد به رسانه و اسمشو گذاشتیم آزاد و اینجوری شد که رسیدیم به آزاد الان به عنوان یه رسانه تخصصی حوزه گفتگو و 2 سال داریم میایم جلو و اینجایی هستیم که الان هستیم. دمتون گرم. فکر کنید از خصوصیات آزاد چیه؟ یعنی چرا؟ چون به نظر من جز معدود اتفاقاتیه که الان توی ایران افتاده و مثلا من داشتم پیجتون رو نگاه میکردم تو اینستاگرام، جز معدود پیجاییه که تقریبا یک افراد مختلف گوناگون و مثلا من دوستای مختلفم الان دارن پیج شما رو فالو میکنن، دارن نگاه میکنن. فکر میکنی چیه از خصوصیات آزاد که تونسته یه همچین گستره‌ای از آدما رو تو خودش جا بده؟ ببین برای گفتگو این یه ضرورت دیگه. ببین جامعه ما الان جامعه‌ای که 1000 تا دیدگاه توش وجود داره، همه این دیدگاه هم قفل کردن تو هم دیگه. یعنی هر کسی، هر گروهی یه نماینده‌ای داره تو هر موضوعی، تو سیاست خارجی، تو اقتصاد، توی بحثای فکری، نمیدونم تو الهیات، هر موضوعی شما در نظر بگیری یه دیدگاهی رو دنبال میکنن. خیلی هم نسبت به اون دیدگاه سفتن، معمولا یه زندگی حبابی هم دارن به لحاظ فکری دیگه. یعنی هر کس تو همون حباب خودش با اون کسایی که میشناسه و رفیقه و هم فکرن دارن
با هم میرن جلو، همدیگر هم تایید میکنن. خیلی گروه ها، یعنی زیر جامعه های ایزوله و قدرتمند و متسلبی داخل جامعه درست شده که این خب 2 تا خطر اساسی داره. هم باعث میشه که ایده های خوب گم بشن لای اینا، هم ایده های خوبم اگر میخوان اجرا بشن توسط مخالفینش و حامیان مخالفینش انقدر جلوش دستانداز درست میشه که اصلا از بین میرن و داغون میشن. خب ما احساس میکردیم تنها راهی که یه جوری بتونیم ایده های خوب رو غربال کنیم و همینطور مردمم از این حبابایی که ایزوله است و از هم جدای در بیان، حرف همدیگه رو بشنون، احتمالاً یه جابجایی به سمت ایده های خوب داشته باشن. یعنی هم ایده خوب پیدا بشه، هم ایده خوب حمایت اجتماعی پیدا بکنه. اینه که آدما با حتی رادیکال ترین فاصله های نظری با همدیگه گفتگو بکنن. پس دلیل این تنوعه اینه که ما می‌خواستیم به این هدف برسیم. خب تلاش هم کردیم. خیلی اوقات آدمایی که دعوت میشن برای خیلی از گروه‌های دیگه اصلا چیز جذابی نیست این مسئله. میگن هر کس طرف مقابلش رو یه خطر بالقوه یا بالفعل ارزیابی میکنه دیگه. ولی خب تلاش کردیم که این وسط رو سفت بچسبیم، آدما بیان با هم دیگه گفتگو بکنن و فکر میکنیم یه مکانیسم غربال ایده های خوب خواهد ساخت اگر بلند مدت بتونه کار بکنه. یعنی ما آزاد یه چیز شبیه زمین فوتباله با یه داور که اجازه بده ایده ها با هم دیگه رقابت کنن، رقابت خوبم بکنن، همه به داور اعتماد داشته باشن، ولی خب در نهایت اون رقابت توی زمین نشون بده کدوم تیم اول، تیم دومه و همینجوری بره جلو. این رقابتی که داری ازش صحبت میکنی بین کی و کیه؟ چون من وقتی داشتم نگاه میکردم اون قسمت مناظره خانم فائزه هاشمی رفسنجانی و احمد زیدآبادی و داشتم توی ماشین برای که دوستان پلی میکردم، داشتم آزاد بهش معرفی میکردم و ازش اون داشت از من پرسید که آزاد توضیح بده. من چون معمولا هم توی اپیزوداتون 2 نفر هستن، من بردمش به یه سمت حالت مناظره و دیبیت. گفتم 2 نفرن از 2 دیدگاه مختلف، احتمالا از 2 طیف مختلف و میان واقعا دیبیت میکنن، میان مناظره میکنن. اما وقتی داشتیم پلیش میکردیم عملا حداقل شاید توی اون اپیزود شبیه مناظره به نظر نمیرسید. هر 2 طرف با هم بودن، یعنی انگار مثلا هر 2 طرف داشتن دفاع میکردن از یک سمتی. آیا همیشه این اتفاق داری یعنی این داوری که ازش گفتی و یه زمین بازیه، این رقابت بین 2 طیف مختلفه، دو مهمان مختلفه، مهمانان شما ورسز یه جای دیگه است، این زمین بازی بین کی داره میچرخه؟ ببین در مورد برنامه‌های مختلف معمولاً فاصله ها فرق میکنن. بعضی موقع فاصله ها خیلی زیاده، انقدر زیاده که امکان گفتگو از بین میره. البته ما بعد از برنامه، یعنی هر برنامه خودش یه تجربه ایه، اینجوری نیستش که یه همه چی از قبل معلوم باشه، ما بدونیم چه نتیجه‌ای میخوایم از این برنامه بگیریم. بنابراین اینو باید در نظر بگیریم که هر برنامه ما فقط بعدش میفهمیم که چی باید اتفاق میافتاد. بعضی موقع فاصله خیلی زیاده، یعنی واقعاً از 2 تا کمپ مختلفن. بعضی موقع ها نه، یه تفاوت های کوچیکی در درون یک کمپه. هر 2 تای اینا، یعنی من بنظرم کل این طیف قابل دفاعه. آفرین. هم اون فاصله های کم اجازه میده که چون خیلی با هم همدلترن، عملگرایانه تر با هم گفتگو کنن. یعنی بگن ما اینو میخوایم و برای اینکه به این برسیم چی کار باید بکنیم. این گفتگوها رو یکم گفتگوهای آرامتر، عملی‌تر و نتیجه بخشتر میکنه، به این جهت که بعد از گفتگو آدما بفهمن که چی کار کنیم بهتره. احتمالاً مخاطب خیلی از این گفتگوها که داخل یه اردوگاه هم کسانی هستن که به صورت کلی در اون اردوگاه فکری و انتخاب اجتماعی هستن و میخوان جزئی تر مشخص کنن. مثلا تو اون گفتگوی آقای زیدآبادی و خانم هاشمی در مورد این بود که مداخله خارجی کمکی میکنه یا نمیکنه. خب توی این با هم دیگه اختلاف نظر داشتن. بعضی موقع هم هست نه، واقعا فاصله زیاده، انگار نماینده های 2 تا کمپ اجتماعی مختلف دارن با هم گفتگو میکنن، کارکرد عملی این کمتره.
یعنی این که ما بگیم که از توی این برنامه میشه یه نتیجه عملی گرفت، نه این کمتره، اما کارکردش اینه که ما 2 تا فضای مختلف رو با هم مقایسه میکنیم. یعنی مخاطب میتونه 2 تا چارچوب کلی فکر کردن رو با هم مقایسه بکنه. مثلا تو سیاست خارجی یکی نگاه به شرق داره، یکی نگاه به غرب داره. تو بحث الهیات یکی خدا باوره، یکی خدا باور نیست. این باعث میشه که ما هر 2 تا طیف رو داشتیم، هر 2 تاش هم برنامه‌های خوب داره، خب هم برنامه‌های ضعیف‌تر داره. و بیشتر تا الان که یه مقداری من بار سیاسیشو بیشتر دیدم. آره ببین، آزاد قدیماس انقدر سیاسی نبود، ما خیلی نظری تر بودیم، خیلی فکری تر بودیم، ولی به چند دلیل موضوعات ما سیاسی تر شده و دلیل اساسیش اینه که واقعا موضوعات یعنی موضوع بیرون از سیاست پیدا کردن فوق‌العاده کار سختیه. همه موضوعات الان داخل ایران سیاسی هن. یعنی شما از تفاوت‌های جنسیتی صحبت کنی سیاسیه، از محیط زیست صحبت بکنی سیاسیه. همون برنامه‌ای که شما و حمید محمدی اومدین هنوز منتشر نشده، در مورد اکوسیستم صحبت کردیم، سیاسیه، اقتصاد سیاسیه، فرهنگ سیاسیه. و خب اینم مخاطب متوجهه. یعنی ما نمیتونیم بگیم که بیایم موضوعات رو یه ذره ایزوله کنیم، در موردش صحبت بلافاصله موضوع ایزوله شده باشه، میگن آقا شما دارین میپوشونید، اصل موضوع رو بهش سراغش نمیرین، دارین تغییر مفهومی ایجاد میکنین توی موضوع. به خاطر همین آره شما دقت هم بکنیم این برنامه‌ها وقتی ما توی تنش‌ها میافتیم، اتفاقا برنامه‌های ما یکم باز سیاسی تر میشه. موقعی که یه ذره شرایط نرمال تره، ما احتمالاً میتونیم یکم تئوریک تر کار کنیم. خیلی کاملا حرف قبول دارم. ببین مثلا من خودم بارها توی پادکست خودم گفتم، چیزی است که البته یاد هم گرفتم که ما کاری جز دیالوگ کردن نمیتونیم خیلی انجام بدیم. حالا به واسطه خلق ارزش کردن با درست کردن استارتاپ و کار کردن و اینو، ولی در یک لول بزرگتر جز صحبت کردن با هم هیچ کار دیگه نمیتونیم بکنیم. و من خودم به مراتب توی دنیایی که وارد شدم، من اتفاقا دیشب توی پادکست دیگه من دعوت بودم و توش داشتم میگفتم که دیدی مثلا یه فوتبالیست میاد میگه من از فوتبال همه چی گرفتم، معروفیت گرفتم، پول گرفتم، نمیدونم. برای من استارتاپ یه همچین بودی داشت، ولی حالا جدا از بحث مثلا قسمت مالی و اقتصادیش و کار کردن و خلق ارزش کردن، خیلی چیزای فراتر از اینا به من یاد داد. یکیش مثلا همین داستان صحبت کردن با آدم هاست. یعنی یکی از بزرگترین اتفاقاتی که برام افتاد، ما همیشه به واسطه طراحی محصول و انجینیرینگ و مهندسی و اینا راه افتادیم با این داستان ها، ولی یواش یواش فهمیدیم که به اصطلاح میگن اگه میخوای خیلی سریع یه جا بری تنها برو، ولی اگه میخوای خیلی بلند بری با تیم و با آدما برو. و خیلی زود میفهمی که برای اینکه بخوای هر کاری بزرگ یا قابل ملموسی بکنی باید با آدم‌ها بکنی و هنر حرف زدن با آدم‌ها یکی از بزرگترین کارهایی که همه ما باید یاد بگیریم. و من احساس میکنم ما علل خصوص ایرانی‌ها، بسش به ایرانی‌ها نمیدم، ولی ما یه مقداری بیشتر توی این قضیه نیاز به آموزش داریم. داشتم پادکستی دیروز میدیدم میگفتش که من وقتی مثلا میرفتم جلسه‌ای، یه خانومی بود همیشه که مثلا بهشم علاقه داشتم و اینا، ولی هر بار مثلا میرفتم اونجا به من میگفتش مثلا میخواست به من بگه، قبلا میرفتم یه جایی و من وقتی اتکلون نمیزدم، خانمه هی به من میگفت چقدر بدبو میدی و نمیدونم بوی خوبی نمیدی و اینا، و این همیشه منو میبرد توی حالت مدافعانه و همیشه هی دعوا میشد و بحث میشد. میگفت بعدها که مثلا توی یه جلسه دیگه مثلا با یه خانم دیگه که به اون علاقه من داشتم، یعنی بیشتر فکر کنم اینا جلسه نبوده، دیت بوده، میگفتش که طوری که دفعه پیش یه بار من اتکلون زده بودم و اون بار اون خانم به من گفتش که وقتی اتکلون میزنی خیلی دوست دارم. میدونی یعنی نحوه گفتگو و نحوه گفتنه انقدر متفاوت بود. یه دونش حالت جنبه اعتراض بود، یه دونش جنبه تعریف کردن داشت و نقش این نوع صحبت کردن برای ما انسان‌ها توی ایران الان خیلی خیلی مهم شده. یعنی ما یه مقداری
بعد با هم حرف میزنیم که من خودم جز اون افرادم و انگار عملا وقتی داریم حرف میزنیم مثلا گوش شنوایی نداریم، یعنی داریم گوش نمیدیم. و من اصلا خلأ این گفتمانا، ببین الان الان توی سال 2024 ایران من الان بعضی موقع مثلا یه چیزی مثل آزاد رو نگاه میکنی یه مقداری برات عجیبه، یعنی که چرا تا الان هم چیزی وجود نداشته، میدونی؟ حتی پادکست خودم، من بارها به پادکست خودم گفتم والا راستشو بخواید من مثلا یعنی اگر پادکستی جذابی بود که من خودم دوست داشتم تو تک و اینا بهش گوش کنم، من خیلی دنبال این نبودم که همچین کاری بکنم. من واقعا فقط بیشتر به خاطر عدم وجود یه همچین چیزی مثلا شروع کردم این کارو کردم. خیلی عجیبه که واقعا این نبوده داخل کشور. خب من بر اساس علاقه خودم سیاست تو آمریکا رو خیلی دنبال میکردم، رسانه ها، پادکست ها، همش گفتگو بود. یعنی آدما هم اصلا یعنی یه سیاستمدار، یه استاد دانشگاه میدونه که باید بیاد تو فضای پابلیک استدلالش رو بگه و آدما رو قانع بکنه. حتی اون صورتبندی که خیلی ها ممکنه موقع رایتینگ تافل و اسپیکینگ تافل و اینا هم تمرینش میکنن، شما نگاه بکنید توی آدمای پابلیک، سیاستمدار دانشگاهی، همیشه تو الگوهای بیانشون وجود داره. نفر اول استدلالشو ادعاشو میگه، بعد میگه اولا به این دلیل، دوما به این دلیل، سوما به این دلیل. ما نداریم اصلا توی ایران. یه دوستی به من میگفتش که چرا گفتگوهاتون طولانیه، چرا گفتگوهاتون آدما حرفاشون مبهمه. گفتم ببین این ایراد آزاد نیست، این ایراد ناشی از اینه که ما برای مدت‌ها آدما یاد نگرفتن حرفاشون رو شفاف، صریح، با استدلال تو فضای عمومی برای اقناع دیگران بیان بکنن. یعنی من اصلا آزادو بیش از این که بخوام یه راه حلی برای اینکه آدما داوری بکنن در مورد ایده ها بدونم، یه تربیت جدیدی، یعنی یه الگویی درست میکنه، از اون به بعد همه باید توی اون الگو تلاش بکنن، عمل بکنن، حرفاشون رو شفاف با استدلال بزنن و بقیه رو قانع کنن. اگر نمیتونن این کار رو بکنن، علالقاعده از اون فرایندهای اجتماعی حذف بشن. چون تو کشور ما هم همه چی تو محافل جلو میره. چند تا محفلن و آدمن و همون پشمشتا، یعنی یه راههای دیگه‌ای برای اعمال ایده هاشون پیدا میکنن، با بستن با این و اون. این باید عوض شه. اینا باید بدونن که ما اگر تونستیم فضای عمومی رو قانع بکنیم، پس ایده قابل دفاعه. و چیزی مثل آزاد باید خیلی قدیمتر شروع می شد و خیلی عجیبه که نبوده. منم فکر نمی کردم اینقدر بهش توجه بشه، راستشو بخوای. یعنی اون موقع که ما رسانه شدیم، ما به عنوان آخرین، یعنی ما قرار نبود رسانه بشیم، چون بیزینس مدل‌های دیگه شکست خورده بود، رسانه شدیم. ولی وقتی شدیم متوجه شدیم که غیر از ما بقیه هم فکر میکنن که یه گفتگوی درست واقعا الان ضروریه برای خیلی از موضوعات توی کشور. و خب امیدوارم که توسعه هم پیدا بکنه دیگه، واقعا به یه الگویی تبدیل شه. حتما که میشه. یعنی من خودم من خیلی سخت کانتنت های فارسی گوش میکنم. حالا اگر تو حوزه خودم نباشه، تو حوزه خودم مثلا باز خب به خاطر اینکه مطالب در رابطه با علم و اینا، خب اصلا دلیل علاقه من همون اول به انگلیسی هم بیشتر از همین زاویه شروع شد. در زبان فارسی خیلی محدود بود. یعنی وقتی مثلا زبان انگلیسی من بچه بودم یاد گرفتم، به واسطه کامپیوتر یهو دنیایی به تو اصلا یه دنیای انگار مثلا یه دری باز شد که انگار تو مثلا توی یه تنگی بودی وارد دریا شدی. از انواع مطالب علمی گرفته، از انواع آموزش‌ها گرفته. حالا برای من دلیلش اینه که فارسی، خب به خاطر اینکه تاپیکایی که علاقه دارم تاپیکای جهانیه، خب مقالات بیشتری بود. ولی در رابطه با مسائل داخل ما این اتفاق برامون نمیافتاد تو حالت فارسی. و به قول تو چنل‌های رسمی اصلا اون حاله رو نمیده بهت. یعنی چنل رسمی اصلا اون نوع صحبت کردن، اون نوع اون دیدگاهی که داشتن، اصلا به تو این اجازه رو نمیده که بتونی وارد خلوتگاه تفکرات یک نفر بشی و واقعا اون حرفایی که واقعا دوست داره بگه. یعنی انقدر خود سانسوری در بیان نظراتمون وجود داریم که این اتفاق نمیفته. و من فکر میکنم که آزاد
داره یه همچین کاری رو میتونه بکنه و اونم راستش بخوای به واسطه خودته. یعنی یه چیزی که من الان دارم خیلی متوجه میشم، خب خودت داری به قول خودت داری نگاه میکنی دیگه، الان انتخابات اخیر ریاست جمهوری امریکا رو ببین که نقش پادکست ها واقعا چقدر زیاد بود. یعنی ترامپ اونم حالا به واسطه پسرش که اسمارت بازی در آورد و بهش گفت وارد پادکست های جو روگن شد، لکس فریدمن شد، کلی پادکست های دیگر رو رفت و خب کاملا یه قشر متفاوت تر دیگه ای که اهل مطالعه، شاید اهل مثلا حالا گوش دادن و فکر کردن و پادکست، یعنی حداقل پشت تلویزیون دیگه اون به اون شکل نیستن و ساعت ها. یه مشکل دیگه که ما داریم اینه که ما ذهنای ما عادت کرده به اینستاگرام و استوریای 1 دقیقه‌ای و 2 دقیقه‌ای و بحث‌های بلند مدت یا فول لنث کانورسیشن 2-3 ساعت. اصلا من خودم همیشه در جواب دادن‌های کوتاه یکم سختمه، میدونی. حالا سختمه که یعنی اگر قرار باشه به مرحله برسم که بخوام جواب کوتاه به یه سوالی بدم، باید بشینم ساعت‌ها فکر کنم و یه جمله آماده رو آرتیکولیت کنم و درست بیان کردنش رو یاد بگیرم، بنویسم یه جا حفظش کنم و بعدا هر وقت یکی ازم سوال پرسید رو بگم. ولی وقتی یه سوالی ازم میشه نیاز دارم یه چرخی در تمام تجربیات خودم بزنم، در تمام، یعنی یه اصلا خود اون گفتگوه یه جور فرایند اکتشافیه دیگه. آفرین، یعنی وقتی طولانی میشه خود آدما هم میفهمن که چی میخوان بگن، چی باید میگفتن. یعنی این به نظرم بعضی موقعا به ما میگن که این آقای مثلا آقای یا خانم الف که اومده بود تو این گفتگوی شما، اولش یه چیزی گفت آخرش یه چیزی گفت. من میگم این خوبه، یعنی ما نباید بگیم که چرا اینو دعوت کردیم این معلوم نبود چی میخواد بگه. خیلی از آدما الان معلوم نیست چی میخوان بگن، چون اون آکادمی باید بار این مسئله رو به دوش میکشیده. آکادمی تو ایران ضعیفه، همه چیزو آدما شخصی خودشون دارن تلاش میکنن یه راهی پیدا بکنن. پس اگر یه گفتگوی خوبی شکل بگیره که اولش طرف یه حرف مبهمی بزنه، ممکنه خیلی هم ندونه کجا وایساده، ولی اون گفتگو کمک کنه که در نهایت بگه خب پس این درسته. این به نظرم هم برای اون کسی که دعوت شده برای گفتگو خوبه، هم برای کسایی که میشنون، چون دقیقاً یه تمرینیه برای اینکه چجوری باید خودش آدم با خودش هم گفتگو بکنه که احتمالاً به این نتیجه خوبی برسه. از کانتنت بلندم من واقعا دفاع میکنم. اون اوایل که ما شروع کرده بودیم خیلی با ما میگفتن آقا کسی کانتنت 2 ساعته نگاه نمیکنه، کانتنت 3 ساعته نگاه نمیکنه. منم چنل لکس و اینا رو نگاه میکردم، اینم 4 ساعت، 5 ساعت، 3 ساعت. خب اصلا اگه انقدر گفتگو نکنی به درد نمیخوره. اونها سطل آشغال. اگه بخوای یه چیز الکی بگی 1 رو 20 دقیقه، خب میشه اینتروداکشن مثل ویکی‌پدیا میشه. خب این برای مدرسه است، این مثلا کسی بخواد چیزای اولیه یاد بگیره. ولی خب الان هم ما احساس میکنیم واقعا کار کرده، یعنی مردم هم باهاش ارتباط میگیرن. بعضی از برنامه‌های ما 3 ساعت و 45 دقیقه است و یه میانگین خیلی بالا داره. آدما خیلی زیاد نگاش میکنن، با میانگین خوبی نگاش میکنن، تقریبا 30% تا آخر ویدیو میرن و خب از این بابت ما خیلی خوشحالیم. بابا اصلا برای اینکه آدم دیپ ورک کنه یا کار عمیق کنه یا بره تو فلو استیت و بره توی اون حالتی که میگن بین 10 تا 20 دقیقه طول میکشه دیگه. یعنی شما داری یه کاری هم انجام میدی، میخوای بشینی یه اسئی بنویسی، روی مسئله تحقیق بکنی، فقط 10 تا 20 دقیقه طول میکشه تو مغزت گرم بشه. معلومه. خب و خیلی جالبه این نکته که داری میگی. یعنی مثلا منم الان دارم فکر میکنم مثلا برای خود من جذابیت طبقه 16 این که صرفا یه گفتگو ضبط کنیم و پخشش کنیم نیست. من واقعا اومدم از طرف مقابلم یاد بگیرم، میدونی. یعنی من واقعا اومدم گوش کنم ببینم چی داره میگه. یعنی اصلا ایده ما هم این بود که آقا این گفتگوهای زوم کالی که داریم با هم میکنیم رو ضبط کنیم بذاریمش بالا. یعنی اصلا هدف از ساخته یه پادکست نبود و قبلش هم واقعا معلوم نیست که میخواد، یعنی این اتفاقا این معلوم به کجا میخواد برسه. یعنی میخوای اجازه فکر کردن بدی، میخوای اجازه بدی که آقا میتونی قدم بذاری به جای ناشناخته. اصلا کار کردن و حرف زدن بلند فکر کردنه. یعنی مثلا من یکی از بزرگترین چالش هایی که یا چالش هایی که مثلا الان توی کار کردن دارم، خب میگم مثلا توی این همینجوری که تو کاراتو میری جلوتر، خب دیگه یواش یواش مثلا اگه داری روی مثلا یه طراحی محصولی داری میکنی، بعد میخوای بری مرحله بعد یه کار دیگه بکنی، این طراحی محصول رو میسپاری به یک نفر دیگه، به یک مهندس دیگه، به یک کار دیگه. بهش میگن دلگیت کردن. یکی از مشکلات دلگیت کردن برای من اینه که خب تو وقتی به یه نفر دلگیت میکنی باید بهش بگی که مثلا چی میخوای ازش، چه نتیجه میخوای بگیری و اینا. خب اون کارو داریم انجام میدیم، ولی
من همیشه فکر کردنم این که میخوام چی کار بکنم و اینا با اون کار، با انجام کار است. یعنی من موقعی که تازه دارم شروع میکنم مثلا به فکر کردن برای اینکه اگر بخوایم یه محصولی بسازیم که یک مشکل رو حل بکنه، با شفاهی فکر کردن یکم سختمه. یعنی باید شروع کنم واقعا دست به قلم بشم و برم پشت مانیتور و اینا و شروع کنم این کارا رو کردن. یعنی برای من یه حالت خود فکر کردن است، خود عمل کردن است، خود کار کردن است. و یعنی مثلا من الان دارم با تو صحبت میکنم، الان داریم کار میکنیم، یعنی مغزه الان درگیر شده، داره کار میکنه، داره تمام این تو این دنیایی که چپ و راست نوتیفیکیشن گوشی و اینا تو رو از کارا میکشه اینور، الان کاملا فوکس شدیم داریم به هم گوش کنیم. این هدفون ها اصلا یکی از دلایلش اینه، یکی از دلایل این هدفون ها، حالا به غیر چند تا دلیل تکنیکالی که وجود داره، اینه که یهو دنیای دور تو رو خاموش میکنه. اینکه بعضیا مسخره میکنن مثلا اینکه این پادکسترها هم هدفون میذارن، فازی برداشتن یه دونه میکروفون میذارن جلوشون. آره خب داداش، خب میدونی بخواد نمیدونی، دنیات معلوم نیست، دلیلش مشخص. اینی که در مورد هست پادکست اینو گفتم به نظر خیلی مهمه. یعنی هستای موفق کسایی هستن که واقعا اون گفتگو رو، اون چیزی که دارن تولید میکنن، اونو برای خودشون دارن انجام میدن. یعنی چون اون کار اونو دوست داشته. یعنی مثلا فرض بکنید دوست داشته از تجربیات مدیر عامل شرکت‌های موفق استفاده بکنه، باهاشون صحبت می‌کرده، حالا اینو اومده پابلیکش هم کرده. یا من مثلا فرض بکن دوست داشتم که واقعا یه موضوعی رو نمیدونستم راهش چیه، دوست داشتم با آدما صحبت بکنم، حالا اینو دارم پابلیکش هم میکنم. به نظرم مخاطبم اینو متوجه میشه. یعنی واقعا میزبان باید توی همین جا نشسته باشه، وگرنه مثل برنامه‌های رسمی و برنامه صدا و سیما یه دونه کاغذ دست یارو یه چند تا سوالم میپرسه. خیلی جالبه، یه مهمونی ما داشتیم، چون قبل از اینکه یعنی مهمونا شروع کنن صحبت کردن ما یکم گپ میزنیم، بعدش هم یکم گپ میزنیم و حتی قبل و بعدش هم معمولا از توی خود برنامه نکات شگفت انگیزتری داره. ولی یه بزرگواری که حوزه سیاست خارجی اومده بود میگفتش که منو دعوت کردن رادیو گفتگو، خب اونم اسمش گفتگو بوده دیگه. بعد میگفت یه آقایی، یه مثلا مثل منشی به من زنگ زد که مثلا فلان ساعت شما میتونین بیای، منم گفتم میام. بعد میگفت این مجریه که فقط احتمالاً به خاطر اینکه صدای خوبی داشته، مثلا صدای رادیویی داشته، گذاشتنش اونجا. گفت این سوالو شروع کرد پرسیدن، این سوال انقدر سوال بد و بی ربطی بود و این سوالای بد و بی ربط انقدر پشت سر. میگم من اصلا احساس می‌کردم دارم خوابم میبره و من دارم تلاش میکنم بر خواب بردنم غلبه کنم. یعنی میزبان خوب، میزبانی که همون برنامه سوال شخص خودشه و واقعا با همه وجود تلاش میکنه جواب اون سوالو بکنه از طرف. این نه تنها مخاطب این سوال پرسیدن رو جدی میفهمه، خود مهمان رو هم روشن میکنه. یعنی اصلا موتور طرف به راه میفته، اونم از این بابت انرژی میگیره و خب معمولا نتایج خیلی بهتری اصلا دلیلی که تو دنیای ورزش معمولا گزارشگرا، یعنی مثلا گزارشگر فوتبال خودش قبلا فوتبالیست بوده، گزارشگر بسکتبال مثلا خودش قبلا بسکتبالیست بوده، دقیقاً دلیلش همینه. و من احساس میکنم اتفاقاً خیلیا میگم حالا پادکستی که مثلا من خودم دارم، خب پادکست خیلی درست ترونی به اون معنا نیست. یعنی مثلا اون حال دم شما گرد، ولی مثلا خب متوجه منظورم میشی. یعنی مثلا خیلی حالت چیل و حالا و منم باید خب مسلما به عنوان یه هست خیلی بیشتر روی نوع حرف زد، یعنی اینا حالا بعدن داره اتفاق میفته، رو نوع حرف زدنم کار کنم، رو نوع استفاده از کلماتی که میتونم انتخاب کنم کار کنم. برای من یه مقداری طول میکشه بعضی از کلمه ها بیاد توی ذهنم. قبلا خب یعنی من الان توی بازه زمانی هم که نه فارسیم درسته نه انگلیسیم، یعنی من الان توی اون استیجم و حالا خب خیلی بهتر. ولی استایلو دست نزن، استایل خیلی خوبه. آره. خودتی دیگه، خودتی. آره خودم هم. ولی خب مثلا صدای بالا پایین میشه، میدونی صدا باید یه آهنگی داشته باشه، یه تونی داشته باشه، یه مقداری باید رساتر و آرومتر آدم باید. الان فکر کنم کسی که دارن گوش میکنن اینجوری صحبت میکنن هیجانه بعضی موقع تو مخ خودم هم واقعا میره، میدونی. یعنی خیلی یعنی بیشتر دنبال اینم که از دید خودم هم یه جاشم درست کنم. الان یکم آرام صحبت کنم چه قشنگ داره. ولی رادیویش بکنی. آره. ولی در رابطه اصلا چه آرام، منم چرا داد میزنم. ولی مثلا در رابطه با همین داستانی که داری میگی، من فکر میکنم
مثلا در رابطه پادکست خود من یک کتابی داشتم میخوندم در رابطه با همین ناوال نوشته بود. ناوال یه کسیه که آره برای کسی که نمیدونن ناوال هم مانک بوده، هم یه بیلیونره و هم انجلز لیست رو کوفاوند کرده. یعنی خیلی ترکیب خیلی جالبیه و خیلی تبلیغ میکنه که این آدمای یعنی کلا ترکیب کردن چند تا اسکیل یه کار خیلی باحاله. مثلا یه شیر که تو سیرکه، خب شیر اصلا تو سیرک بودنش خب جالبه به خاطر اینکه شیر باید تو جنگل باشه ولی تو سیرکه، ولی حالا شیری که رو پای میزنه وسط آتیش هم میگذره خیلی باحال‌تره. یا مثلا جو روگن، مثلا کسی که گزارشگر ام ام ای و پادکست هم داره و استندآپ کمدین هم هست، اینم چه ترکیب جالبی. یعنی این ترکیبای قاطی. حالا مثلا منم داشتم که سوالی که تو تک مثلا علاقه به موزیک هم داره، پادکست هم میزنه، چه جوری در میاد مثلا، میدونی. و یکی از نکتهش اینه که تو واقعا همه آدما خیلی خیلی یونیکن، کسی عین خودشون پیدا نمیشه چون هر کسی تجربیات خیلی مختلفی داره. ولی به واسطه این میدیوم جدیدی که وجود اومده، مثلا یوتیوب و خیلی راحت تکنولوژی دم دست مثل دوربین و میکروفون و اینا، هر کسی الان میتونه این کارا رو انجام بده. خب فقط نکته که یعنی مثلا ای کاش مثلا انشتین پادکست خودشو داشت، میدونی چی دارم میگم؟ ای کاش. و الان هم داریم دیگه، یعنی الان امثال بران کاکس یا مثلا استوری تلر مثلا دنیای مثلا ساینسن، نیل تایسن مثلا اینا الان استوری تلرهای دنیای مثلا ساینسن، یا خیلی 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 کسای دیگه که مثلا اومدن، ریچارد فیمن، تمام اینا استوری تلرایی بودن که به واسطه این که استوری تلرای خوبی بودن یه 2-3 قدم بیشتر هم وقت گذاشتن، انرژی گذاشتن، این دوتا دوربین و تل پادکست این دارن فیگورات کردن. حالا باز الان که خیلی راحت‌تر و به مراتب الان خیلی آدمای کوالیفاید تر از منی، اصلا فرض کن به قول خود حبیب محمدی پادکست بزن، میدونیم. حالا باید دید ولی متوجه منظور من میشی دیگه. یعنی منظورم اینه که آدم‌هایی که به قول تو دیگه بحث مجریگری نیست، که مجریگری یک اسکیلیه الان، میدونی. چه در یک جلسه هم باشی بین تیم‌های خودت هم بتونی مادریت بکنی و بین بچهای خودت هم بتونی یه جلسه خوب برگزار بکنی، این دیگه الان یه اسکیلی هست که قبلا اینا فول تایم جاب بوده ولی الان شده 10% جاب هر کسی. خب به مراتب حجم انجام کار کمتر هم شده دیگه. آره و اتفاقا هر کسی هم در واقع داره اون کانتنتی که تولید میکنه. اینا من دوست دارم بگم که اگر اون ترکیبی که درون خودش هست در نهایت بروز و ظهور پیدا میکنه توی یه نوع شکل خاص تولید کانتنت، ما یه ذهنیتی توی کانتنت داریم، احساس میکنیم مثلا کانتنت یه چیزیه، مثلا شما به 100 نفر 200 نفر 1000 نفر میفروشی و این تموم میشه، از بین میره. واقعا کانتنت یه بیزینسه. اگر ایده کانتنت خوب انتخاب شده باشه، در واقع یه سولوشن برای یه مشکل، برای یه نیاز که احتمالاً به اندازه بازار اون نیازه میتونه بزرگ بشه. یعنی خیلی اوقات یه ذهنیت به نظرم کلاسیک و سنتی در مورد کانتنت وجود داره. مثلا توی تلویزیون یه کانتنتی طرف تولید میکرده میزدن، مردم یه تعدادی آدم میدیدن، ولی واقعاً کانتنت خیلی از خصوصیات، یعنی یه کمپانی تولید کننده کانتنت اگر خوب اون ترکیب خودش رو انتخاب کرده باشه که مثلا برای آزاد گفتگوه، در واقع یه چیزی شبیه استارتاپ، یه سولوشن اسکیل پذیره و میشه واقعا از این زاویه بهش نگاه کرد. یعنی به نظر من الان حداقل در مورد گفتگو که ما تو آزاد درگیرش هستیم، گفتگو واقعا بحران‌های ایرانه. یعنی ما 1000 تا بحران داره کشور، هر بحرانم احتمالاً یه ایده‌هایی هستن که درمونش میکنن، ولی این ایده‌ها تو این نزاع‌ها گیر کردن، نمیتونن بیان بالا درمونش کنن. چرا؟ چون هیچ ساختاری نیستش که خوبا رو سوا کنه بیاد بالا. بنابراین ما تو آزاد فکر میکنیم که واقعاً بحران‌ها نبود گفتگوه و اگر این سولوشن جواب بده، یعنی یه دامنه بسیار بزرگی از تعارضاتی که در داخل کشور وجود داره رو این میتونه روش اپلای شه، برای خودش بازار درست بکنه، جواب بگیره ازش، کار بکنه. اینم به نظرم یه نکته خیلی مهمه در مورد کانتنت، چون کانتنت رو شما بالاخره یه بار تولید میکنی، مثل نرم افزار که یه بار تولید میکنی مارجینال کاستش به ازای هر یوزر خیلی کاهش پیدا میکنه. در مورد کانتنت هم همینه دیگه. یه کارگردان خوبم به نظرم یه استارتاپ، یه داستان نویس خوبم یه استارتاپه و یه پادکست خوبم همینه. و
اگر خوب این ترکیب شده باشه و بگیره همون جوری که تو استارتاپ ها میگیره، اینجا هم ما میتونیم انتظار حتی بیزینسی جدی ازش داشته باشیم. آره اصلا به نظر من انتظار بیزنسی باید با بیزنس شروع بشه. مثلا من یکی از حالا دلایل این که پادکست طبقه 16 رو شروع کردم این بود که با یک مایندست بیزنسی، یعنی اصلا نه با مایندست بیزنسی، من به این نتیجه رسیدم خیلی زود کلا در زندگی که برای اینکه هر کاری که دوست داری انجام بدی بتونه متداوم و ادامه دار باشد باید ازش پول در بیاری. اصلا پول در نیاری نمیشود هیچ کاری که پول در یعنی اینایی که مثلا خیلی بعضی موقع یه سری آدما رو مسخره میکنن که میگن تو از اون کاره داری پول در میاری، این خیلی حرف غلطیه، میدونی؟ چون پولو فقط تو به واسطه اینکه پول در میارم میرم مثلا بستنی میخرم، ماشین میخرم، خونه میخرم که نباید نگاه کنی. پول انرژیه، پول بنزینه. یعنی اگه با این دید بهش نگاه بکنی، من نیاز دارم برای اینکه مثلا پادکست رو ادامه بدم دوربین بهتری بگیرم، زمانم مثلا زمان خود شخص من باید بتونم زمان خودم رو یه جوری منطقش درات که بتونم 1-2 ساعت وقت براش بذارم. و بنابراین به نظر من حتی مثلا همین پادکست خود من، مثلا این تداوم در هفته یک بار آپلود کردن، میدونی اینا همه آموزه های بیزینسه. مثلا حتی تو بعد سری تو پروداکت هم ایتریت کنی، سری بری بالا، نباید وایسی مثلا یه ورژن خیلی خوب MVP تو بعد بدی تو و یواش یواش ایتریت میکنی، یواش یواش پرفکتش میکنی. نمیخواد اپیزود یکت بهترین اپیزود باشه، چه بسا که طرز تفکر غلط میگه که اتفاقا اپیزود اول باید بتره کنه، داره نمیدونم مثلا بیشتر اینتروته و داری میری وسط و پایلتته و خیلی باید خوب باشه، مثلا اینا رو داری ازش یاد میگیری. کانتنت اصلا الان یه مقداری اصلا دنیا واقعا عوض شده. واقعا قبلا کانتنت انقدری ارزش نداشت. الان به واسطه پادکست طبقه 16 که ایرانی‌ها بهتر مود که بیزنس منه رو بیشتر از تارگت آدینس هم که باید بدونم میشناستش. یعنی و اصلا من پادکست رو شروع کردم برای ورژن، یعنی من الان حتی با تیم مارکتینگمون داشتم بحث می‌کردم، یا داشتم کلکل می‌کردم باشون، گفتم الان من به عنوان فاوندر که خیلی هم سرم شلوغه و اینا، و شما به عنوان تیم کامل فول تایم، ایمپکتتون، حالا داشتیم با هم بحث می‌کردیم و داشتیم نگاه می‌کردیم، گفتم ایمپکت شما تیمی که 4 نفر 5 نفرین، یکیتون SEO، یکیتون پرفورمنس مارکتینگ، یکیتون سوشیال و اینا، باجت دارین، میدونی تکنیک سالها درس خونی، الان ایمپکت شما، من یه نفره یه نیم ساعت وقتام میذارم، ایمپکتم از جمع شما بیشتره برای اینکه مثلا بخوام به یه چیزی ریچ داشته باشم. یا و این سوال برانگیزه برات، میدونی؟ یعنی من میرم تو فکر، یعنی من به عنوان یک اونر مثلا بعضی موقع میرم تو فکر که آیا من، حالا جدا که اون کارا باید انجام بشه و این داستان اتفاق بیفته، آیا من برم اینقدر هزینه کنم، باجت بذارم، اینقدر با سختی روزانه بیایم سر کار، هی اونو توییت کن، اینو توییت کن، یا واقعا مثلا بتونی یه چنل برای کمپانیت بیاری بالا، حالا به یه موضوع دیگه‌ای که بتونه یه مقداری یعنی شور داشته باشه، ببینی چجوری میتونی آدینس جذب کنی و از اون زاویه بری توی بازی، میدونی؟ آره. ببین الان واقعا شرایط کانتنت خیلی عوض شده. یعنی من یه تجربه بگم به شما، ما همون ماهای اول که خواستیم آزاد و پابلیک کنیم، چون قبلش گفتگو پابلیک نبود دیگه، ما 300-400 تا گفتگو داریم که اینا همه ثبت نامی بوده و پرمیم بوده به اصطلاح، خواستیم پابلیک بکنیم. یادم اولین گفتگوهایی که گذاشتیم بین علی کلاهی بود که فکر کنم پیش تو هم اومده توی طبقه 16، با یه آقای مهدوی، اسم کوچیکش یادم نیست، در مورد این بحثایی که در مورد فاندریزینگ دیجی کالا و سرمایه گذار خارجیش و اینها پیش اومده بود. بعد ما اینو گذاشتیم جز اولین برنامه هامون بود. بعد تو توییتر گذاشته بودیم، یا آقای اومد اونجا کامنت گذاشت که مثلا لینک این برنامه این کجاست، ما هم گفتیم یوتیوب. بعد گفت آقا این بحثا چرا تو یوتیوب میذاری، بذار توی تلگرامت مثلا ما سریع ببینیم. گفتم والا مثلا میخوایم بالاخره کارو مستمرش بکنیم، میخوایم درآمد داشته باشیم ازش. اون یه حرفی اونجا زد که شما فکر میکنی که این بحثا خیلی مخاطب داره، در صورتی که مثلا یه جمع خیلی کوچیکی هن که دنبال چنین حرفایی هن، بی خودی خودتو معطل کردی و الکی بقیه هم گذاشتی سر کار. خب اون موقع ما هنوز نتیجه‌ای نگرفته بودیم از کارمون، مجبور بودیم امیدوار باشیم، ولی واقعیتش این بود که خودمون هم احتمال میدادیم که همچین اتفاقی بیفته. ولی الان خیلی از موضوعاتی که ممکنه با آدما بگن این دغدغه همه نیست، خیلی بازدیدای خوبی میگیره
به خاطر بالاخره به لطف الگوریتم‌های فوق‌العاده قدرتمند و سجستشن‌های حساب شده و به خاطر همین بازار فوق‌العاده پرقدرتی داره، به خاطر اینکه ارتباطش با مخاطب حداقل در خصوص پادکست‌ها 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت با مخاطب داره ارتباط میگیره، به خاطر همین ارتباط مستحکمی قویه. ببین بدون تعارف آزاد اگر حامیاش نبودن، ما اون موقعی که کشفلا نگاتیو بودیم خب همشو با حمایت حامیامون جلو بردیم. اون موقع که من به مخاطبا گفتم بیاین حمایت بکنیم مثلا فکر نمی‌کردم همچین بازخوردی نشون بدن. ولی خب این تجربه ما نشون داد که مخاطب خوبی داره، مخاطب وفاداری داره. این مخاطب وفادار تو رو حفظت میکنه. به چه دلیل؟ چون دوست داره این کار پایدار بشه، توسعه پیدا بکنه و واقعاً پول در آوردن از کانتنت هم همون بنزینیه که شما میگی. یعنی ممکنه کانتنت مثل یه کسب و کار عادی، یعنی یه استارتاپ، درآمدش اسکیل نکنه، ولی باید درآمدش متناسب با هزینه‌هاش جلو بره و ایمپکتش اسکیل بکنه. و این به نظرم در مورد خیلی از ایده‌های خوب داره این اتفاق میفته. الان پادکستایی که الان هستن مخاطبای خیلی خوب و قدرتمندی هستن. به نظرم نسبت به شیوه‌های سنتی مارکتینگ هم این روش خیلی جذابتریه، خیلی کارآمدتره، یه اورنسی ایجاد میکنه که همین که خود تجربه‌تو گفتی دیگه. بعد اصلا نکتهش هم آخه اینطوریه که یعنی بخوای حالا دیپ ترم بریم مثلا چرا، یکیش هم اینه که مثلا الان تو دنیای بیزنس هم میگن بیزینس ها الان، قبلا مثلا بحث برندینگ و برند و اینا خیلی مهم بود، نه که حالا اهمیت نداره، ولی من باب مثال الان آدم ها از آدم ها خرید میکنن نه از اسم و برند. من باب مثلا الان تعداد فالوورای مثلا ایلان ماسک از جمع مثلا تسلا و اسپیس ایکس و نورولینک و نمیدونم تمام اینا بیشتره، میدونی. و اصلا پی آر این سه کمپانی عملا به خاطر ایلانه و اتفاقا ایلان خیلی آدم اهل میدیا اینا هم نبود، یعنی مجبور شد تبدیل بشه به این آدمی که هست برای اهداف بیزنسی که داره. یا مثلا خیلی بیزنس های دیگه، یعنی شما الان اپ مثلا ایر بی ام بی و به واسطه برانچسکی سی اوش خیلی خوب میشناسن، یا مثلا اپل رو به خاطر استیو جابز و تیم کوک و جانی آیو و افرادی که توش هستن. یعنی یعنی اینی که افراد پشت این برند قائم شده بودن الان اومدن بیرون، خود افراد به مراتب گیرایی بیشتری دارن، با ارتباط با شخص خیلی راحت تره تو با یه اسم و یه برندی که نمیدونی چی هست، و برای خریدم از بیزینس تو از اون آدمه داری استفاده میکنی، یعنی تراستت به اون آدمه است. یعنی همین الان MKBHD که یکی از بزرگترین تک ریویورها رو مثلا مارکس براونلی توی یوتیوب نگاه کن، مثلا میدونی یک اعتمادی با شخص داره شکل میگیره، این اتفاق میفته. در رابطه با این داستان الگوریتما که صحبت کردی، برای منم همین اتفاق افتاد. مثلا ما الان خیلی دنیا رو که داری نگاه میکنی، خب مثلا این سوشال نتورک ها و فیسبوک و وجود اینستاگرام و اینا، خب خیلی به نیکی از اینا یاد نمیشه دیگه. یعنی اینا اینطوریه که قشنگ بافت سوسایتی و جامعه رو یه جورایی به هم ریخت و واقعا خب همین اتفاق افتاده به خاطر پتانسیل بالایی که ما انسانا به راه کج رفتن داریم. یعنی از قدیم که باید اون سیب رو نمیچیدی، سیب رو چیدی، میدونی، یعنی راه خلاف رو بذارن جلوت میری سمتش. یعنی ماهیت نه که کار خلاف، کاری که راحت تر است، یعنی کاری که راحت تر و دم دست تره و دوپامین بیشتری داره و چیپ دوپامینه و اینا رو خود سریعتر میری سمتش. و من اتفاقا همش خیلی داشتن این بحثا اتفاق میافتاد که آقا این همه کانتنت زرد و نگاه کن ببین بیزنس ها الان تو ایران واقعا به چه فلاکتی افتادن. یعنی هر کسی با رقص و اینا داره سعی میکنه آدینس بگیره و اینا. حالا هم خوبه هم بده، ولی خب من اونجا به این نتیجه رسیدم که اتفاقا چرا ما اینقدر حالا درست الگوریتما دارن، الگوریتما رو که داری ازشون بد یاد میکنی، الگوریتم داره کار عجیبی داره نمیکنه. رفتی ویدیو دیدی یارو داره میرقصه، دیده خوشت اومده 20 ثانیه روش وایسادی، گفته پس من از این بیشتر بهت میدم دیگه، میدونی. یعنی الگوریتم به تو چیزی که بیشتر دوست داری هی فید میکنه. یعنی یه شیطانی اون پشت وای نساده. خب ولی خب آره دیگه، مثلا تو هر کاری الکل هم زیاد بخوری ازت نگیرن تو ابد میخوای بخوری، میدونی. این دیگه به واسطه خودت، شور خودت باید بذاری کنارش. ولی در رابطه با این قضیه من اون موقعی که طبقه 16 رو زدم راستش بخوای دیدم همینجوری بود. یعنی من واقعا به این تکنولوژی اینستاگرام داشتم دستم بود داشتم نگاه میکردم، گفتم داداش دکمه ریکورد رو میزنی، دیدی که سریع هم میزنی لایک و اینا شروع میشه. و اینجوری بودم که یعنی تو
ما در یک زمانی از دنیا استفاده میکنیم که من این دکمه رو میزنم، دوستان و فالوورای من در اقصا نقاط دنیا در عرض چند ثانیه دارن تو رو میبینن. آیا استفاده مفیدیه از این تکنولوژی که من فقط بردارم مثلا یه چیزی بگم، یه جوکی تعریف کنم، بذارم همه نگاه کنن؟ یعنی وجود اومدن پادکست طبقه 16 من اینجوری بودم که من چیکار کنم از این تکنولوژی بتونم به نحو احسن استفاده کنم، چون واقعا فک آدم میاد پایین وقتی تو نگاه میکنی همچین تکنولوژی وجود داره که آقا تو رو گوشی دستت به هیچ جام بستیز، یه دکمه رو میزنی در عرض چند ثانیه همه دنیا میبینن. یعنی این شبخیز این امکانو نداشت بنده خدا، میدونی باید میرفت واهواره وصل میکرد، دوربین وصل میکرد، میدونی استودیو هاتبرد برم قرارداد ببندم، حالا توی تایمی پخش بشه، حالا کسی پشت تلویزیون نشسته باشه ننشسته باشه، میدونی. یعنی وقتی تو یه همچین چیزو نگاه میکنی اینجوری که اصلا حیفه از این تکنولوژی استفاده نکنی، میدونی حیفشه واقعا. تجربه خودت توی اینستاگرام و یوتیوب چه جوری بوده؟ به نظر کدوم بیشتر طبقه 16 رو کمک کرد؟ ببین به مراتب که مسلما یوتیوب کاملا هم فکر کنم ریسرچ شده و بحث شده هم هست. یعنی اول از همه خب تفاوت خیلی زیادی تو الگوریتما هست. خب مثلا اینستاگرام و تیک تاک و اینا برای اپتیمایز شدن برای شورت کانتنت و کانتنت های کوتاه. آدم‌هایی هم که اون تو هستن قصد و هدفشون از باز کردن اینستاگرام و تیک تاک فقط تفریح کردن و یه وقتی گذروندن. من فکر نکنم کسی که یه گوشیشو میاره بالا رو مبل لش کرده مثلا خیلی انتظار مثلا ما میگیم ICP Ideal Customer Profile، تو اگه بخوای نگاه بکنی کسی که پشت اینستاگرام نشسته احتمالاً فقط اینه این حالت جسچرش اینه، داره تون تون رد میکنه و میخواد یه چیزی سریع گوش کنه، بعدش بره شام بخوره، یه کار دیگه ای داره، وقتی رو بهش اختصاص نداده. واسه همین کامنت ها هم همه کامنت های مثلا سری ایموجیه، اصلا کامنت های توی اینستاگرام دست برای کویک ریاکشن و نمیدونم از این کاراست. و الگوریتم هم داره تو رو به اون سمت تشویقش میکنه، کانتنت هایی که خیلی سریع بتونی ببینی، یک دقیقه اصلا نمیذاره بیشتر یه دقیقه مثلا استوری رو پست کنی. یوتیوب اصلا ایدیال کاستومر پروفایلش یه آدمی که با تصمیم این که من یک ساعتی وقت دارم، با تصمیم که میخوام یه چیزی یاد بگیرم، من نمیخوام برم تو یوتیوب مثلا ویدیو رقصیدن نگاه کنم، من با این مایندست دارم میرم و من خودمو دارم میبینم. من بعضی موقع اگه بخوام من حتی یوتیوب شورتس هم روی وب نگاه میکنم، روی لپتاپ، ولی قشنگ میفهمم کی میرم رو شورتس موقعی که میخوام بخوابم و فقط میدونم 10 دقیقه دیگه باید خواب باشم. یوتیوب قشنگ فید من اصلا دیگه منو میشناسه، تاپیک هایی که من دارم فالو میکنم، اصلا آدم هایی که تو یوتیوب هستن اصلا از جنس کامنت ها متوجهی که این چه تفاوتی داره، میدونی. تو توییتر که همش فوش که برو همش عقده‌ای بازی، یوتیوب قشنگ آدما اومدن تشکر دارن میکنن از وقتی که گذاشتی، از زمانی که گذاشتی، نشستن فکر دارن میکنن، دارن تو بحثا شرکت میکنن. اصلا اینا واقعا کاملا دنیاهاشون متفاوته. یعنی یعنی بعضی موقع مثلا واقعا قابل باور نیست یوتیوب. یعنی ما اون اول که شروع کردیم گفتم خب حالا من این آدمی مثل من یا این آدم بچه‌هایی که ما داریم اینجا با هم دیگه کار میکنیم، خب مثلا یه سری گیک محتوای علوم انسانی یا علوم اجتماعی علاقهشون این چیزاست. الان ما به ملت بگیم بیا 2-3 ساعت بشین در مورد نمیدونم فلان چیزیه، نمیدونم روابط خارجی، فلان تئوری چیه، چی میشه، مثلا آیندهش چجوریه، بیا یا در مورد اقتصاد، ولی واقعا میذاری میبینی آدماشو پیدا میکنه یوتیوب و بهشون سجست میکنه و شما میری میبینی مثلا 15% روی این کلیک کردن. یعنی این واقعا چیز عجیبیه. اتفاقا الان این داخل کشور بحث رفع فیلتر یوتیوب و اینا هست. یه چیزی که من به نظرم میرسه شاید خیلی امیدوار باشن که الان اونجا رفع فیلتر بشه، بعد درآمد تولید کننده های محتوا کاهش پیدا بکنه، بعد مثلا اینا بلندشن برن تو پلتفرم‌های دیگه شروع کنن فعالیت کردن. واقعیتش اینه که خیلی مهمتر از درآمد یوتیوب الگوریتم یوتیوبه. این مخاطبایی که اینو دوست دارن و میشناسه، خیلی خوب میشناسه، میدونه کی به اینا سجست کنه و مخاطب تو رو برات پیدا میکنه. یعنی هیچ اپراتوری نیست بگه مثلا من این کانتنت رو میذارم صفحه اول فلان پلتفرمم، همینجوری آدما شانسی و یه روش کلیک میکنن، اونم یه شمارنده داره، شمارنده میشماره. یعنی یه کانتنتی شما گذاشته اونجا 500 کی بازدید خورده، میری نگاه میکنی میبینی اوریجش ویوش فرض بکنید که مثلا 40 دقیقه است، 50 دقیقه است. یعنی این انقدر هوشمندانه و دقیق این کار رو انجام داده، در نهایت یه بازدید مؤثر برای شما گرفته که به نظرم به همین دلیل
بیزینس ها هم براشون خیلی این جذابه، چون بیزینس که میخواد تبلیغ بکنه در نهایت میخواد یه نرخ تبدیل خوب داشته باشه دیگه، دنبال بازدید که نیست لزوما، میخواد اون در نهایت یه محصولی رو بفروشه، یه خریدی انجام بشه توی پلتفرمش، یه سرویسی بده، میخواد ببینه تاش چند در میاد هر یه دونه کاربری که داره میگیره. اگر اون پلتفرمیه که یه کانتنت مثلا فرض کن در مورد تکنولوژی توش قرار میگیره، اینا رو واقعا به دست علاقه‌مندای تکنولوژی میرسونه، پس منه که تولید کننده موبایلم احتمالاً نرخ تبدیل خیلی خوبی میگیرم از این پلتفرم، در برابر این که مثلا یه جایی همینجوری کانتنت فقط توش بچرخه. و این به نظرم از این نظر علاقه تولید کننده های به محتوا به یوتیوب، حداقل تولید کننده های محتوای بلند به یوتیوب، با هیچ فاکتوری تغییر نمیکنه، چون واقعا شبیه معجزه است. اونجوری که علاقه‌مندا رو پیدا میکنه. الان من تو بعضی از موضوعات نمیدونم در مورد بحث تاریخی انتقادی در مورد تاریخ اسلام مثلا شما میذاری ببینید 100,000 تا بازدید گرفت توی یه هفته. خب چطور این همچین چیزی ممکنه؟ میای در مورد سیاست خارجی 2 نفر کاملا تکنیکال دارن بحث میکنن در مورد اینکه فلان اتفاق در فلان جا به واسطه چه کسی افتاد، چه تحلیلی باید در اون، یعنی یک کلاس درس بود احتمالاً نصف دانشجوها خواب بودن سر اون کلاس درس، ولی ملت تو یه هفته 100,000 نفر 150,000 نفر نگاه کردن. این به نظرم اهمیت دیتای بزرگ، آنالیز خوب رو این الگوریتم‌های قوی، و این به نظرم همه تولید کننده‌ها واقعا مدیونن به این عمل کرد. یوتیوب واقعا این کلمه معجزه رو که کار آوردی باید کار، اصلا یعنی فیلتر کردنش در ایران یک نوع خیانته، یعنی یه بزرگترین خیانته که کردن و آدما رو سوق دادی سمت اینستاگرام. بعد میگه چرا بچهای ما اینقدر مثلا زرد شدن، این کارا چیه؟ داداش خودت کردی، میدونی خودت یوتیوب هستی داداش. ولی نکته هم که وجود داره اینه که یوتیوب یه خوبی هم که داره، اینستاگرام و توییتر و تیک تاک و اینا خیلی بر اساس ریسنسی و فرش بودن و آخرین بار تولید شدن. یوتیوب میتونه هنوز اپیزود 5 سال پیش تو رو ورداره بیاره وسط و نشون بده، میدونی؟ آره. و تایم روزتو نگاه میکنه، ساعت روزتو نگاه میکنه، یعنی خیلی میشناستت دیگه یه جورایی. آره واقعا پیوند، یعنی کانتنت رو پیوند زده با سرچ انجین. یعنی اصلا اونا سرچ انجین ندارن. شما توییت رفیقت دیده باشید، نمیدونم استوریش و ریلش و پستش رو دیده باشی، اصلا نمیتونی دیگه پیدا بکنی توی اون پلتفرما. اصلا کارکردشون برای سرچ نیست، ریل تایم اینا، همین امروز چی شده، چه خبره، همون رو میبینی بعدش هم تموم میشه، معلوم نیست، دفن میشن تو تاریخ. ولی تو جنگ پلتفرم هم از همینجا شروع شد دیگه. یعنی الان مثلا تیک تاک و اینستاگرام الان دقیقاً داره کار تیک تاک رو فالو میکنه، چون اینستاگرام هم قبلا فقط باید فالو میکردی دیگه، الان شروع کرده دیگه از اصلا اونم کاری دیگه به فالوورت نداره دیگه. آره دیگه سجست میکنه، ببینی بازم بیشتر سجست میکنه، نبینی هم نمیکنه. ولی در مورد یوتیوب ما الان مثلا ما یادم ماهای اول شروع کرده بودیم، شاید مثلا 10% بازدیدمون از کانتنت های ماهای گذشتمون بود، ولی الان از کانتنت های گذشتمون شاید 30-40% بازدید بزرگ فعلی مونه. یعنی چون هی بازدیدم داره سایزش بزرگتر میشه، بنابراین هم درصده داره افزایش پیدا میکنه، هم عدده داره بزرگ میشه. بعد مثلا ما میبینیم فقط بازدید از ماهای گذشته ما مثلا 2 برابر بازدید تولیدات جدید پارسال ما بوده، و این هنوز آدما کامنت میذارن زیرش، در موردش صحبت میکنن. به نظرم از این نظر ایده خوبی که توی این حوزه کانتنت بشه تولید بشه، این خلاصه میگیره دیگه، خلاصه میگیره، مردم هم دنبال میکنن، کانتنت هم کانتنت فارسی. واقعا ما یک کانتنت گپ خیلی بزرگی داریم تو خیلی از حوزه ها. یعنی ممکنه تو زبونهای دیگه اینطوری نباشه، کسی بخواد بره یه جایی پیدا بکنه خودشو پوزیشن کنه بشینه تولید کنه، ولی خب فارسی اینطور نیست، تقریبا هر جاشو دست بذاری کانتنت خوب جاش خالیه، و احتمالاً اگه کسی خوب تولید بکنه، با استانداردهای بالا تولید بکنه، چه لحاظ تصویری چه لحاظ خود ارزش کیفی محتوا، احتمالاً کارش میگیره. یک دلیلی که میگن اگه یوتیوب رفت فیلتر بشه درآمد کانتنت کریئتورها و سازنده ها کم میشه، خب به خاطر اینه که تمام این تبلیغاتی که داره نشون داده میشه توی یوتیوب تبلیغات بر اساس آی پی ادرسه، و این تبلیغات خب مثلا تبلیغ یه آدمی که
توی آمریکاست با تبلیغ آدمی که تو آلمان متفاوته دیگه. یعنی اون کسی که تبلیغ گذاره بر اساس تارگت آدینسش داره تبلیغ میذاره. بعد ما که با VPN وصل میشیم اولا یکم داریم پول ادورتایزرای اونا رو یکم داریم ویست هم میکنیم دیگه. یعنی بنده خدا داره هزینه‌ای داره میکنه که اصلا آدینس ایرانی قابلیت خریدشو نداره. پولی نمیدونم حلال میشه یا نه راستش الان که دارم همش فکر میکنم. ببین من واقعا شک دارم که ما داریم. ببین یه اتفاقی افتاد فکر کنم 1 سال پیش بود که این تولید کننده های محتوا به خاطر این قضیه فیلتر یعنی VPN ها اعتراض کرده بودن به یوتیوب، چون اولش 60% کاربرا 40% یا 60% عددشو یادم نیست، کلا کاربرا در سطح جهان دارن از VPN استفاده میکنن. آره. و این باعث میشه که اساساً داده ها مثلا طرف یه سرویس مثلا شستشوی خودرو تو آلمان ارائه میده، بعد یه هندی با VPN آلمان اومده داره اون تبلیغ رو نگاه میکنه. من یادمه که خیلی اون موقع بحث زیاد شد که آیا یوتیوب باید به اینا نمایش بده یا نمایش نده. به نظرم در نهایت اتفاقی که افتاد این بود که یوتیوب تولید کننده های محتواشو با یه تصمیمی حفظ کرد که اگر من بخوام اینا رو نمایش ندم احتمالاً نتیجهش اینه که خیلی از تولید کننده ها از این پلتفرم میرن یا دیگه به صرفه نیست براشون. من فکرم احساسم اینه، یعنی به نظرم یه سناریو یا یه تحلیل اینه که اونقدری درآمد چنل های یوتیوب تابع عمل کرده VPN ها نیست. این یه سناریوه، بنابراین باید ببینیم حالا بعداً چه اتفاقی میفته اگر رفع فیلتر بشه. اما اگر رفع فیلتر شه ممکنه هم البته درآمد ارزی کاهش پیدا بکنه، ولی به خاطر انفجار جمعیت فارسی که توی یوتیوب فارسی اتفاق خواهد افتاد، من حدسم اینه که الان چیز هولوش 6 تا 10 میلیون کاربر فعال ماهیانه داره یوتیوب و این چیز هولوش 2 ویزیت ما ایرانی حدود 2 ما ویزیت فارسی داریم. من حدسم اینه. این یعنی که یوتیوب بین 1/3 تا 1/5 پلتفرم‌های بین‌المللی توی ایران کاربر داره. من فکر کنم اگه رفع فیلتر بشه این عدد به حدود 6B میرسه. این یعنی یه بازار فوق‌العاده بزرگ برای ارائه تبلیغات ریالی. احتمالاً بازار درآمد ارزی ضعیف‌تر میشه. بعد شرکت‌ها به خاطر نرخ تبدیل خیلی خوبی که تبلیغات توی یوتیوب از طریق حالا یه جوری اینفلوئنسر مارکتینگ دیگه، یعنی بهش بگن که بیا تو ویدیوت مثلا اینو تبلیغ بکن، یه بازار خیلی قدرتمندی اینجا شکل بگیره. ببین الان مثلا پلتفرمایی که داخل ایران الان دارن سرویس‌های تبلیغات انجام بدن، کسی کار تبلیغات کرده باشه کاملا متوجه میشه. شما تا مثلا 100 میلیون تبلیغات میکنی، ممکنه یه مشتری برات مثلا 100,000 تومان در بیاد، بعد اینو میبری بالا چون اون خیلی داده خوبی نداره که داره به تبلیغاتو به کی داره نمایش میده. یا یه مشتری مثلا تا 300 میلیون تبلیغات بکنی مشتری در میاد 200,000 تومان. بعد همینجوری یعنی به یه عدد خوب برای بیزینس ها بودجه مارکتینگشون رو بخوان توی پلتفرم‌های داخلی اختصاص بدن دیگه کار نمیکنه. یه نرخ تبدیل نامناسبی عذاب در میاد که به نظرم به خاطر اینکه احتمالاً کانتنت خیلی ارتباط وثیقی قوی با مخاطب تو یوتیوب داره، ممکنه برای باجت های بزرگتر خیلی از اینا بیان. همونجوری که الان ادورز داره اتفاق میفته، یعنی با اینکه شما داری ارزی پول میدی ولی میگی میصرفه، ممکنه 10 تومن 20 تومن در ماه یه کمپانی هزینه بکنه، هزینه مارکتینگ تو ادورز بکنه. به نظرم در مورد یوتیوب هم احتمالاً با عددهای ریالی این یه جوری اکوسیستم تبلیغات فارسی توش را بیافته و جایگزین قبلی بشه. ولی خب به نظرم همچنان سناریوی اولم وجود داره. ما نمیدونیم که چقدر یوتیوب داره به VPN اهمیت میده به خاطر حفظ تولید کننده محتوا. آره. حالا شاید ذکر است که به اکانت های پریمیوم هم درصد خیلی کوچیکی رو میده دوباره به ادورتایز، چون اپ تبلیغ دیگه نشون نمیده دیگه، ولی به کانتنت اونره یه مقدار از این درصد. مثلا من خودم تبلیغ تا حالا یوتیوب خیلی وقت ندیدم به خاطر این اکانت یوتیوب پریمیومه. بهترین سابسکریپشن سرویسی که من دارم لای همه این سابسکریپشن ها. حالا یه چیزی که هست اینه که حالا من با رفقا یه بار داشتم صحبت می‌کردم، گفتم الان کسی اینجا تبلیغات میبینه واقعا؟ میگم نه کسی. الان تو ایران مثلا تبلیغات خیلی‌ها نمیبینن. من از خیلی‌ها پرسیدم. از بلاک ظاهرا جان نه اد بلاک نه، به خاطر ویتوره.
ویتوری چون آی پی رو هیدن نمیکنه، همچنان آی پی مشخصه، یوتیوب تبلیغات نشون نمیده و تو این 1 سال 2 سالی که الان ویتوری اومده و بخش بزرگی از مردم دارن از این فیلتر شکنای ویتوری دارن استفاده میکنن، ولی درآمدهای چنل‌ها هنوز سر جاشه. یعنی ما تبلیغات نمیبینیم. یعنی من خیلی دوست دارم بقیه هم بگن که تبلیغات الان از تو ایران دارن میبینن یا نمیبینن. من مثلا وی پی ان هم که روشنه، وی پی ان پولی داشته باشم توی اون نشون میده مثلا آلمانی، نمیدونم یه چیزی میاد اون اول، ولی مدت هاست، من فکر کنم خودم حدود 2 سال بچه‌ها اینجا ولش 1-2 سال ندیدیم. خیلی معلوم نیستش که واقعا یوتیوب داره چی کار میکنه اینجا توی این مسئله درآمد، ولی من واقعا امیدوارم رفع فیلتر انجام بشه. این برای همه خوبه، هم مصرف کننده خیلی واقعا بزرگ میشه، کانتنت‌های خوبی هم میتونه استفاده کنه، تولید کنندم قبل از هر نوع درآمدی براش ایمپکت مهمه. یعنی بگه من کانتنت دارم تولید میکنم 200K 500K 1M 2M داره دیده میشه دیگه، بالاخره بیزینسش هم یه جوری میچرخه دیگه ها. درست. ببین این داستانی که داریم که خیلی جالبه ها، یعنی این برای گوگل یه مقداری این رابطه، این که تبلیغ نشون بدم پرداختش کنم به کسی که داره سازنده تولید محتواست، اصلا آخه نکته یوتیوب هم اینطوریه که یه کار خیلی خوبی نسبت به بقیه انجام داد، به خاطر اینکه کلا مثلا من اگه یوتیوب زده بودم میگفتم آقا یه سایت اشتراک گذاری ویدیو به این موفقیت نمیرسید. یعنی فقط بحث تکنولوژی و بحث الگوریتماش نیست. یوتیوب کاری که کارمند برای خودش پیدا کرده، یوتیوب گیگ اکانومی اصلا یوتیوبه. میدونی اینی که تو یک تولی بسازی، یک تکنولوژی بسازی یک طرف، این که بتونی این همه آدمو مجاب بکنی به صورت شغل برای تو کانتنت بسازن یه طرف. میدونی یعنی حتی من مطمئنم که ممکنه از درآمد خودش گوگل داره پرداخت میکنه که این استیمیت رونیو آدما پایین بالا نشه، به خاطر اینکه دیگه اون وقت کانتنت تولید نخواهند کرد این آدما. یعنی یکی از دلایل این که یوتیوب نسبت به بقیه پلتفرم‌ها خیلی قوی تره و الان اینستاگرام و تیک تاک هم شروع کردن، اولین پلتفرم، همه پلتفرم‌ها یه پولی هم میدادی بوست کنی تبلیغ تو، میدونی، یعنی یه پولی هم بدی مثلا اینو ببر بالا. یوتیوب اولین بار اومد گفت آقا من پولم میدم کانتنت درست کنی، خیلی گذشته تر از همه، میدونیم. آره واقعا یه بالانسی رو باید بتونه برقرار کنه دیگه. یعنی محتوا کم شه. ببینیم من روزی 2-3 بار میرم تو یوتیوب رفرش میکنم ببینم چی اومده. خب دلیل این که چند بار به عنوان یه مصرف کننده چند بار میرم، مثلا هر وقت سوار ماشین میشم یه بار چک میکنم، شب موقع خوابیدن یه بار چک میکنم، صبح بلند میشم چک میکنم. خب دلیلش اینه که یه تعداد آدم اونجا دارن تولید محتوا میکنن، پس بنابراین اگر شما رفرش کنی چند بار در روز این معنی داره. اگر قرار باشه که یه پلتفرمی باشه که فرض کن 1/10 این آدما توش تولید محتوا بکنن، پس احتمالا مثلا 10 روز یه بار شما باید بری اینو رفرش بکنی. به نظرم یه CPMی تلاش کرده یوتیوب برای تبلیغات دهنده ها تثبیت کنه، بگه آقا نرخ اینه، من اگه این نرخ رو عوض بکنم تولید کننده محتوا آسیب میبینه، تولید کننده محتوا آسیب ببینه، من دیلی اکتیو یوزرم همش اینا از بین میره، تضعیف میشه و در نهایت تو باید پول بیشتری اون موقع پرداخت بکنی. یعنی این در نهایت برای تو ارائه دهنده تبلیغات هم بده. پس بیا عادت کن به این، ولو این که فرض بکن 60% 50% کاربران دارن VPN میان، در ظاهر داره پولت هدر میره، ولی در نهایت این اکوسیستم اینجوری کار خواهد کرد. به نظرم این انتخابو 1-2 سال پیش، حالا من تاریخ دقیقش رو یادم نیست، حالا آدم سرچ بزنن پیدا میکنن، این انتخابو کرده برای اینکه این یه طرف اله کلنگو حفظ بکنه که باش بتونه اونورم حفظ بکنه. مثل چیز میمونه دیگه، الان مثلا اسنپ هم یه بخش راننده ها داره، یه بخش مسافرا داره. بگه من قیمتو میارم پایین، مسافرا زیاد بیان، خب راننده که میخواد اینو سوار بکنه باید بصرفه براش سوار بکنه دیگه، از اون قیمت راننده رو ببره بالا. راننده ها خوشحالن، ولی آدما میگن خب ولش کن، ما مترو بلند میشه میریم اینور اونور. یه نرخ تعادلی داره دیگه. به نظرم این نرخ تعادلی رو تلاش کرده تثبیت کنه مستقل از VPN ها. من حدسم اینه که مستقل از VPN ها. البته اینا تحلیل دیگه، باید ببینیم تو عمل چه اتفاقی میفته. آره و میگم حالا خود پریمیوم یوزران بخش خیلی بزرگی رو تشکیل میدن، ولی کاملا باهات موافقم. خلاصه واقعا میگم این
یکی از چیزایی که من یاد گرفتم اینه که ساخت تکنولوژی یه طرف و حتی اسنپ، یعنی حتی اسنپ تو ایران، من که تو اون بازه زمانی تو ایران بودم داشتیم ما کار میکردیم، اینجوری نیست که مثلا خیلی فکر کنن که مثلا یه اپلیکیشن ساختن. اینا اپلیکیشن ساختن من فکر کنم 10% کار بود، 80-90% اون هاری برای اینکه نشسته بودن وسط میدون دونه دونه داشتن استخدام چیز میکردن، استخدام راننده میکردن، تبلیغات گسترده‌ای که داشتن میکردن. یعنی فقط 10% بازی تکنولوژی بود. تو یوتیوب فقط 10% قضیه تکنولوژیه. این سیستم کانتنت کریئتورها و بتونی پول بدی، یعنی من مطمئنم رفتن یه کلی بیزنسمن و آنالیسیس آوردن که دارن این کارا رو انجام میدن. واسه اون دسته دوستانی که واقعا فکر میکنن فقط یه اپ ساختن، کپی کردن تکنولوژیه، تو هم برو کپی کن. اگه اینقدر واقعا به این باور داشتی که خاک بر سرت رفتی کپی کنی، اگه می‌تونی بیلیونر بشی. یعنی اگه اینجوری میزنن بعضی موقع تو این سایت‌های فریلنسری میزنن که مثلا 10 تومن میدم یکی مثل دیجیکالا برام بیاره بالا. یه خیلی ذهنیت چیزیه دیگه. فکر میکنن واقعا طرف بیزینس آورده بالا. من فکر میکنم در مورد اسنپ و اینا یه بخش بزرگی از این کار یه نرخ گذاری هوشمندیه که احتمالاً نقطه به نقطه فرق میکنه، تابع زمانه، تابع ترافیکه و هرچی هم پلتفرم بیشتر بخواد سرویس بده، موفق‌تر بخواد سرویس بده، طبیعتاً این الگوریتم‌های پیچیده‌تری میشن. آدما هم تهش باید برن بپرن اینور اونور اینا رو بگیرن بیارن بذارن. ولی خب اینا در مورد بالاخره بیزینس‌های یه جوری ما بگیم نرم افزاری توی ایران بوده. من فکر میکنم که توی این 1-2 سال آینده یه اکوسیستم خیلی بزرگی هم در مورد بیزینس‌های تولید محتوا شکل بگیره. ما واقعا یه فضای ضعیفی داشتیم تو تولید محتوای کلاسیک. مثلا طرف یه کارگردانی با یه تهیه کننده باید میرفت فیلم درست میکرد، میذاش توی CD، بعد میبرد میداد دم بقالیا بذارن اونجا. مثلا کسی میخواد بره ماس بخره، یه دونه از این CD هم ورداره با خودش ببره خونه، مثلا قهوه تلخ تماشا بکنه. الان واقعا وضعیت اینطور نیست. یعنی فضای بین‌المللی هم اینه. من خیلی عجیبه این وکس رو اگه شما بشناسین، یه نتورکی تولید کانتنت میکنه. اینا همین ویسیای که روی استارتاپ های تک سرمایه گذاری کردن. فکر کنم همین 1-2 سال پیش بود که ارزش گذاریش یه بی شد. این فقط تولید کانتنت داشت میکرد توی یوتیوب. به نظرم این در مورد ایران هم احتمالاً، چون ما خیلی دیر داریم وارد یوتیوب میشیم، حالا به دلیل فیلترینگ و اینا یکم هم ذائقه هامون کانتنت های کوتاه عادت کرده بودیم به اینستاگرام. یواش یواش آدما دارن با این نوع کانتنت از جوانترا به سمت پیرترا. آخه ذائقه رو باید بهشون بدی دیگه، باید کانتنت بهشون بدی ببینی دوست دارن یا نه. وقتی کانتنت نیست نمیتونی بگی ذائقه‌شون اونه. اصلا 1-2 سال پیش واقعا خبری نبود تو یوتیوب فارسی، اصلا کسی نبود. شما هر چی می‌خواستی ببینی بعد میرفتی کانتنت انگلیسی نگاه میکردی، به استثنایی مثلا شاید 5 تا 10 تا چنل خوب بود اون موقع توی یوتیوب فارسی، ولی الان اصلا داره منفجر میشه. یعنی این MCN هایی که داخل ایران هستن خیلی تو سایزهای بالا، حتی تو شهرستانا، تو عشایر، توی گروه های مختلف، هر کی هر کاری داره میکنه، یکی داره بزش هم میدوشه یه فیلمی میگیره میذاره توی یوتیوب. و به نظرم علالقاعده باید کمپانی‌ها اینجا یواش یواش شکل بگیرن، کمپانیایی که کانتنت رو دارن تولید میکنن، احتمالاً لیدرهای بازارن، رشدای خیلی بزرگی دارن. حالا من بعضیاشون رو آشنام، حداقل در مورد آزادم عدد و رقمامون رو ما تو این 2 سال هر فصل داریم 100% داریم رشد میکنیم. این عددمون هم مثلا ممکنه سال اول شما بگیم مثلا چه میدونم تو 500,000 تا بازدید، این عدد مسئله اعداد کوچیکه که این پرسرعت داره رشد میکنه. ببینه عدده شده 1 میلیون، 2 میلیون، 3 میلیون، 5 میلیون، این هیچ تغییری نکرده. به نظرم احتمالاً ما باید انتظار داشته باشیم که حالا مستقل از این که این بیزینس ارزی بمونه یا تبدیل بشه به بیزینس ریالی، احتمالاً ما اکوسیستم از تهیه کننده، تولید کننده، سرمایه گذار، من خیلی هم امیدوارم که سرمایه گذارم وارد این فضا بشن، چون عددهای خیلی قابل توجهیه. در مورد همه تولید کننده ها میگم، کسی که تولید خوب دارن انجام میدن و امید به رشدش هم امید به رشد بالاییه. کاملا باهات موافقم. من اصلا راستشو بخوای همین که داری میگی، یعنی مثلا من الان یک اجی به من داده داشتن طبقه 16 که مثلا من اگه بخوام وارد بازی سرمایه گذاری بشم مثلا
خیلی راحت تر میتونم، یعنی من خودم واقعا یه مثلا میشم یک سرمایه گذار اسمارت، میدونی، به خاطر اینکه از دید جذب کسی که داره جذب سرمایه میکنه دیگه، چون مثلا دیدی که توی ایران و استارتاپ ها و اینا میگن فقط تو صرفا نمیری سمت سرمایه گذار، میری اسمارت مانی میاری، یعنی از نتورک سرمایه گذارت استفاده کنی. من الان مثلا میتونم واقعا مثلا بیام واوچ کنم مثلا استارتاپی که روش سرمایه گذاری کردم که چه بسا این کارم کردم، یعنی شاید حالا برای اولین بار الان تو این پادکست بگم دیگه، حالا بعداً یه اپیزود دیگه کامل داریم راجعش صحبت میکنیم، ولی الان یه اتفاقی که افتاده این بود که من این داستان AI و اینا اصلا اتفاق افتاده و کل این تولا به وجود اومدن و اینا. من مادرم بنده خدا هر بار ایران دیگه هی به من میگفت آقا این چت جی پی تی به ما بده گفت هی من میشم برو از اپ استور دانلود کن دیگه. حالا بماند که مامان من هر بار میخواد اپ استور بره دانلود کنه 18 بار بعد فقط تو اون اپل آیدی رو لاگین کنه، میدونی. بعد دیگه حالا به زور و زحمت چیزو رفتیم هفخال رستم رو رد کردیم و اینا، و خود اپ چیزو حالا استورت روی استور امریکاست رو کدوم کشوره، اونم دوباره یه هفخال رستم دیگه است. یعنی من بزرگترین ضرر رو به نظر من از بچه‌ها پدر مادرها هم بیشتر دارن میکنن، این داستان وی پی ان و اینا. که حالا من یه تئوری توته وی پی ان هم دارم و بذار این تئوری وی پی ان هم بگم، ولی بعدش حالا اینم میگم. من امام از شاخه به شاخه پریدنم، ولی بذار تئوری وی پی ان اول بگم چون راجع به وی پی ان داریم صحبت میکنیم. اینو خیلی راجعش صحبت نمیکنم، اصلا نشیدم صحبت، فکر کنم فقط من دارم این تئوری رو میدم. من فکر چون یکم عجیبه اصرار روی داشتن وی پی ان، انقدر عجیبه که من اصلا فکر نمی کنم اینا جلوی دسترسی رو دارن میگیرن. یعنی من یعنی چون دسترسی رو که همه دارن که چه بسا دسترسی میسرتر هم شده، یعنی تو وقتی داری یک محدودیتی رو ایجاد میکنی کرمان بیشتر میشه. مثل این داستانا که میزنن رو بیلبورد این فیلم رو به افراد زیر 18 سال نشان ندید که همه میریزن ببینن، یعنی یه همچین اتفاقی داره براش میفته. پس واسه من یه مقداری برام قابل قبول نیست که فیلترینگ باعث جلوگیری دیدن شده. من فکر میکنم هدف اسکرامبل کردن و ریختن دیتا، همین داستان آی پی داشتیم میگفتیم که آی پی رو دیگه نمیشه ترک کرد و اینا. من فکر میکنم ایران داره از قصد، چون بنفیشال و کسایی که دارن از این اطلاعات، این کمپانی خارجی یوتیوب و گوگل و یه کمپانی آمریکایی که داره میبینه چند درصد ترافیک داره از ایران میاد، آدما تو چه ساعتی کجان. ببین یعنی تو از گوگل میتونی بپرسی الان آدما کجان، خونه نشستن دارن چیکار میکنن کجان. مثلا دلیلی که ما ویز رو تو ایران فیلتر کردیم چون میگفتن این کمپانی، درسته که ویز توسط گوگل خریده شده ولی کمپانی اسرائیلیه و مثلا یهو میتونه کل ترافیک ایرانو برداره ببره میدون آزادی، مثلا اونجا یه انقلاب شه مثلا، میدونی. یعنی اون ویز از ایران بهتر میدونه چه ساعتی ترافیک که کجا مثلا اصلا بخواد چه ساعتی بخواد مثلا چه میدونم مثلا بیا مثلا بگو به قسمت مثلا برق ایران حمله کنه، مثلا همه ساعت 10 اینجا. خیلی دیتا دارن، میدونی، یعنی دیتا هاشون خیلی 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 زیاده. تو میتونی مپ کنی این آدم الان مهدی کجاست، چیکار میکنه، چه ساعتی کجا رفته، همه اینا رو میدونه. میدونی من فکر میکنم یه مقداری تلاش برای اسکرامبل کردن دیتای ایناست تا ممکنه. برعکس فقط فکر کنم نتیجهش این شده که دیتا رو علاوه بر مثلا گوگل و تلگرام و ایکس و اینا خودشون هم شرکت‌های نه خودشون که ندارن، الان یه سری مثلا شرکت‌های وی پی ان و یه سری کلاینت و یعنی برای اینکه به اونا نرسه فکر کنم به 1000 نفر این گوشت رو تیکه تیکه کردن، به 1000 نفر دادن. حتما نتیجه بخش نبوده به نظرم این ماجرا، قضیه فیلترینگ. البته منم یه تئوری دارم، من فکر میکنم این فیلترینگ یه بخشایی از جامعه رو تونسته ایزوله بکنه، یعنی 70% و 80% رو روانی کرده ولی 20% رو ایزوله کرده. و همین مثلا ما الان یه چیزی داریم دیگه، یه دو قطبی داریم تو سوشال مدیا دیگه، یه سری آدمن که تو همه سوشال مدیان و یه بخشی هستن که تو ایتان و این بخش اصلا توی دنیای دیگه است. ارزشاش مثلا هشتگایی که ترنده یه چیزاییه که مثلا یه فضای دیگه. آره من به نظرم کارکرد فیلترینگ، یعنی حداقل اون چیزی که کار کرده من میتونم به لحاظ منافع سیاسی اقتصادی تشخیصش بدم اینه، وگرنه به هر بشر عادی بگی این به نظرم دیتای ایرانیانو به همه دادن. یعنی قبلا بالاخره شما میتونستی بری با ایکس مذاکره کنی بگی که بیا مثلا اون دیتایی که داری به منم بده،
بخاطر 4 تا 5 تا کمپانی بودن. الان اصلا معلوم نیست تو این گوشی‌های پدر مادرای ما. من بعضی موقع میرم گوشی بابامو میگیرم اینا مثلا 20 تا دونه اپ فیلتر شکن روشه، اصلا معلوم نیست من بعد تلگرام احتمالاً همش بعد این تو تلگرام دانلود کردن، بعد نصب کردن، احتمالاً هرچی هم گوشی گفته که این سکیور نیست، اونم گفته ولش کن میخوام تلگراممو باز بکنم بزنم برم تو. خب این اصلا حداقل با منطق حکمرانی اصلا سازگار نیست، ولی یه جایی به نظرم کار کرده، اونم اون تهبند بالاخره مشروعیت اجتماعی رو یه جوری باهاش سفت کردن که دیگه کفگیر به ته دیگ نخوره. خلاصه سوالی که می‌خواستم مهدی ازت هم اول بپرسم، همین بحث on the topic of filtering، راجع به فیلترینگ داریم صحبت می‌کنیم. مثلا دلیلی که یکم عجیبه پادکستی بگین، اصلا پادکست آزاد بهش میگین، کلمه پادکست به کار میبرین؟ رسانه بهش میگیم، پلتفرم بهش میگیم، خیلی چیزا، ولی دوست نداریم اسمی بزنیم. یعنی ما چون دوست نداشتیم رسانه باشیم، دوستم نداریم بهش بگیم رسانه. خب رسانه نزدیک‌تره. اصلا انتخاب اسمتون یکم جنگجویانه است. آره یه ذره پررو، خیلی پررو بودیم. فکر می‌کردیم خیلی متهم میشیم و خب شدیم هم دیگه. آره اصلا فکر کنم بزرگترین سوالی که تو ذهن میاد اصلا شاید همون موقع که این بحثو داشتیم می‌کردیم که چرا همچین چیزی وجود نداره، جرأت اصلا یه جورایی اصلا انگار بحث سیاسی خلافه. نمیدونم چرا ما یه همچین کالچری داشتیم، میدونی؟ یعنی من سیاسی نیستم، میدونی یه جمله فرار از این که آقا اتهام به من نزنینه، در صورتی که اینا مثل ورزشی داریم، سیاسی داریم، یه کاتگوریه، میدونی؟ اصلا فوش که ندادی، کار خلاف که نکردی با سیاست، ولی برای ما یه همچین اتفاقی افتاده. فکر کنم که دلایلش اینه که اصلا آدما سمتش هم نمیرن، اینی که دنبال دردسر نیستن. اصلا یه چیزی بذار من بگم، بزرگترین اتفاقی که برای ما افتاد مثلا تو هم دنیای استارتاپ هم که ما بودیم، و من مهمون کم ندارم که نخواسته بیاد، به خاطر اینجوری که اگه بخواد بیاد اینجوری که باید یه حرفایی بزنم و اینجوری که آقا من حوصله دردسرشو ندارم، میدونی؟ الان شما دنبال دردسر که نمیگردین، ولی میفهمم که یعنی به هر حال یه حق ریسکی کردین. آره ببین من یه چیزی بهت بگم، اون موقعی که ما آزاد و رسانه کردیم حوالی شهریور 1401 بود دیگه، یعنی جنبش مهسا و اینا بود. ما اون 10 سال قبلش که در واقع یه الودی بودیم، به این نتیجه رسیدیم بیزینس مدلش این دیگه کار نمیکنه. یعنی ما از بچه‌ها، از کسایی که می‌خواستن تو این گفتگوهای کریتیکال ثبت نام بکنن، چرا کریتیکال ثبت نام می‌کردیم؟ برای اینکه هم پول کار رو در بیاریم، هم میدونستیم اگه اینا پابلیک شن اصلا نمیتونیم کار رو حفظ بکنیم، چون خیلی چیزای تند و تیزی ان. چند بارم ما رو از تو دانشگاه انداخته بودن بیرون و سالنمون رو گرفته بودن و جامون رو گرفته بودن، دقیقاً به همین دلایل بود. تهش یه تصمیمی گرفتیم، گفتیم که ببین اینو ما یا رسانه میکنیم تو یوتیوب میذاریم، طبیعتاً یه ریسکی هم باید بکنیم. اگه ریسک نکنیم همینجوری بخوایم همین حرفای روزمره بزنیم با 1000 جون محافظه کاری و اینا، خب از همین اول معلومه شکست خورده است. کی میبینه؟ مثلا الان به همون دلیلی که تلویزیون و 1000 جای دیگر مردم نمیبینن، خب اینم نخواهند دید. پس ما یا یه ریسک خوبی میکنیم این میگیره و بعدش ممکنه به خاطر ریسکه یه مشکلی پیش بیاد و ما شکست بخوریم، همینی که گفتی. ولی اگه این ریسک رو نکنیم معلومه شکست خوردیم. خلاصه تصمیم گرفتیم ریسک رو کردیم. یعنی ما یه مجموعه گفتگوهایی داشتیم آینده ایران، همه از داخل و خارج کشور همه تیپ آدم آوردیم، حتی برنامه مخاطبم داشت، تو استادیوم 10-12 نفر آدم میشستن، خیلی سوالای صریح میپرسیدن، از هنرمند توش بود، از سیاستمدار توش بود، فعال محیط زیست توش بود، همه تیپ آدم شرکت کرده بودن تو اون بکنم 10-20 قسمت 10-20 اپیزود بود آینده ایران. و اصلا اینکه آزاد جا افتاد مرهون اون ریسکه بود، اینکه آزاد جلو داره میره مرهون این ریسکه است. یعنی ما دائما بین 2 تا گزینه داریم انتخاب میکنیم، اینکه از بین بریم یا ریسک بکنیم، و این بل اجبار داریم انتخاب دومو میکنیم. البته من نمیدونم واقعا چقدر بشه ادامش داد. بعضی موقع ما مهمونایی که میخوایم دعوت کنیم همین حرفی که مهمونای شما بهتون زدن رو بهمون میزنن، میگن که من الان یه چیزی بگم حذف میکنی. خب منم میگم نه. میگه خب تضمینش چیه که حذف نمیکنی؟ اصلا پادکست خود ما، ببخشید وسط کلامت، پادکست خود مثلا ما حمید محمدی، مثلا من میدونم تو اون برد چه خبره، هیچ کدوم رو نمیتونم بگم، هیچ کدومش نمیتونم بگم. آره
من واقعش به مهمونا اینو میگم ما حذف نمی کنیم، صریح هستیم، آزاد بحثا رو میبریم جلو، چون اگه نکنیم از بین میریم. این خیلی اصلا منطق بیزینسی داره، واقعا منطق روشن بیزینسی داره. موقعی که بنا باشه حذف بکنی من دیگه بهت زنگ نمیزنم. اینو واقعا صادقانه من به مهمونا گفتم. نمیدونم تا کی بتونیم آزاد رو ادامه بدیم. البته امیدوارم، واقعا فکر میکنم که آزاد داره کار میکنه. همه اون گروه هایی که قبلا صداشون x بار شنیده میشده الان 100x داره شنیده میشه، همشون به خاطر گفتگو. ولی تا زمانی که بتونیم ادامه بدیم اینجوری جلو میریم. بعضی موقع هم خب خیلی زیاد ریسک میکنیم دیگه. ببین ما تا همین تابستون کشفل و نگتیو بودیم، یعنی خیلی سخت جلو می اومدیم. گفتم من پارسال تابستون حتی خودم اومدم جلوی دوربین به مردم گفتم که خب اگه مثلا شما توی این قضایه هزینه‌های جاری دونیت نکنید، از ما حمایت نکنید، ما باید ببندیم اینجا رو بریم. به نظرم از روی وفاداری و اعتماد مخاطب هم، یعنی ما اینوستور ما مخاطبامون بودن در واقع، همه اون کشف نگاتیوا رو اینا پر کردن و خیلی هم که شرایط سخت میشد ما به این نتیجه میرسیدیم که باید سریعتر موضوعات رو بذاریم وسط تا آدما در موردش گفتگو کنن، پس احتمالاً بیشتر هم دیده بشه، ما هم بتونیم این بنزین ماشین رو تأمین کنیم جلو بریم. یعنی یه رابطه خیلی خوبی هم بین ریسک ما و چکایی که در آینده داریم برقراره. من به یه دوستی میگفتم هر وقت دیدی بحثا خیلی دیگه رادیکاله، مطمئن باش هفته بعدش ما تاریخ چک داریم. این بوده. آره، و نمیدونم تا کی بشه پشتشو گرفت. البته ما خیلی امیدواریم به خاطر اینکه من حتی میدونم خیلی از کسایی که الان تصمیم گیرن، تصمیم سازن، داخل کشور، خارج کشور، دانشجو، نمیدونم پژوهشگر، خب همه میبینن آزاد و خیلی هاشون تو کانال تلگرام ما جوین میشن، خب اسمشون رو میبینم، خیلی هاشون بهم فیدبک میدن. خب من فکر میکنم اینا یه اینرسی ایجاد میکنه که خیلی راحت نمیشه یه چیزی رو از بین برد، ولی خب تلاش میکنیم تا اون موقعی که هستیم بتونیم سفت و محکم جلوش ببریم. یه چیزی هم بگم، ببین بالاخره جامعه ما توی دوره گذاریه دیگه ها. ما توی این دوره گذار جامعه چاره‌ای نداره که خودش پیش خودش بشینه فکر کنه، یه جوری ایده ها رو انتخاب کنه جلو بره. ما خیلی دوست داریم آزاد اون جایی باشه که جامعه داره باهاش فکر میکنه، این دوره گذار رو داره طی میکنه. یعنی امیدوارم خوش شانس باشیم، خیلی اینو امیدوارم خوش شانس باشیم، درست این کار رو انجام بدیم و بتونیم این عملکرد رو داشته باشیم. خب برای اینکه این عملکرد داشته باشیم چاره‌ای جز این که آزاد باشه نداریم دیگه. یعنی ما یا باید بیخیال این عملکرد شیم، بگیم که خب هر چیزی که دوست داشته باشیم رو میذاریم، یا اگر دنبال این عمل کرده باشیم باید آزاد باشه. یه ذره دفاع کردن هم ازش سخته، ولی خب داریم فقط میریم جلو. امیدوارم که بعداً برگردیم بگیم خوب جلو رفت. مثلا پادکست این چنینی فرای یه کنش سیاسی یا یه بیزینس، اینا همه بای پرادکتاشه. به نظر من یاد گرفتن برای فکر کردن، یاد گرفتن برای گفتگو کردن، یاد گرفتن برای خواستن حق خود، میدونی، یاد گرفتن برای بیان کردن خواسته ها. یعنی ایناست تمام اتفاقاتی که داره میفته و ما یاد نگرفتیم با داد و بیداد. که من خودم داد و بیداد کنم، یعنی فقط، یعنی نمیدونم با اینکه میدونم چرا نباید داد و بیداد کنم، چیزی تو دی ان ای من نمیذاره، من جلوی منو میگیره داد و بیداد میکنم یهو سری. ولی به نظر من فرای خیلی ایناست. من الان دارم سعی میکنم تلگرامتون رو پیدا کنم، چرا میزنم نمیاین؟ آزاد AZAD میزنم نمیاد، آزاد میزنم، آزاد سوشال باید سرچ بزنی. آها الان عذر بچه طبقه 16 هم تلگرام داره ولی خیلی حالا بهش بگیر. خب چیه؟ بگو چیزتو. طبقه 16 سونم آزاد سوشال 16. اومد. آزاد خالی میزدم فارسی انگلیسی نمی اومد. جوین تلگرام هنوز زنده است. ایران مشتی ها خوبه. ببین ما خیلی خوب متوجه میشیم که اکسترنال تلگرام خیلی قویه روی
چنلمون، یعنی خوب از اونجا میان واردش میشن. آره یه خورده فعال بیشتر از اون. خب ما از ایکس خیلی زیاد میان اونجا، هم خوب دیده میشه معمولا برنامه ها. خب منم جوین شدم اونجا، هم خوب دیده میشه برنامه ها. اینستاگرام هم همینطور. ولی خب در واقع اون سجستشن یوتیوب که خب بیش از 90-95% کانتنت داره با اون سجستشن داره جلو میره دیگه، دیده شدنش. حالا تا الان اتفاق خاصی براتون افتاده از ارگانی جایی چیزی گفتن آقا نکنی، حرفو نزن، نمیدونم؟ ببین بالاخره اعتراض میکنن. ببین ما برنامه رو که ضبط میکنیم هیچ یعنی نمیگیم که ضبط کردیم منتظر باشیم منتشر کنیم، چون بعضی موقع نگران میشیم که نکنه بگن که منتشر نکنیم. ولی خب بعضی موقع که منتشر میکنیم بعدش یه جوری بهمون چیز میکنن که بالاخره حواستون به خودتون باشه. ولی رفتیم دیگه فعلا، یعنی واقعا هیچ گزینه دیگه ای نداریم. این جامعه، اینو خیلی من راحت بگم، جامعه ایران خیلی سوالاش و خواستاش توی یه بخش بزرگی، مثلا درصدش رو نمیدونم چند درصده، رادیکاله. یعنی شما نمیتونی بگی که من با استانداردهای رسمی تولید محتوا میکنم برای یه جامعه که بخش بزرگش سوالاتشون خیلی سوالات رادیکالیه. خب میتونی تولید بکنی، ولی خب کی میخواد ببینه؟ کی بشینه تماشا بکنه؟ مثلا مادر بزرگ من بشینه مثلا تماشا بکنه؟ هیچ گزینه ای جز این نیست که بالاخره سوالای مردم بیاد وسط. و خب وقتی هم فاصله میگیری از بالاخره انتظارات رگولاتور هم حساس میشه و درگیر میشه دیگه. یه جوری باید مدیریتش کرد. ببین در مورد همه استارتاپ‌ها واقعا همینه. یعنی مثلا شما حوزه بهداشت هم کار می‌کنی، بعضی موقع من خودم اینجوری تسکین میدم ولی فکر می‌کنم تا حدی هم واقع بینانه است. ببین کسی مثلا الان استارتاپ حوزه سلامت داشته باشه با رگولاتورش درگیره و واقعا ممکن رگولاتورش بزنه اون کسب و کار رو منفجر کنه. تو حوزه بار، الان مثلا استارتاپ‌های باری کشور با اینکه سرمایه گذاری خیلی خوبی روشون انجام شده بود، سر قضیه بارنامه الکترونیکی خب اینا خیلی آسیب دیدن. رگولاتور همراهی نکرد، اصلا کسب و کار از بین رفته. اون اسنپ و تپسی اون موقع که اومده بودن شهرداری سر تنظیمگری آژانس و اینا با اینا درگیر شده بود. نمیدونم هر حوزه‌ای تقریبا شما برین رگولاتور بالا سر وایستاده و منتظر یه فرصتی که سر کله طرفو ببره. واقعا الان محیط زیستی ها فعالن، همه همینن، انجیو ها همه همینن. نمیدونم یه نون پنیر در خونه طرف برمی‌داره یارو میبره، اونم بالاخره روش حساسیت وجود داره. این هر کی یه جور دیسراپتیوه، واقعا هر کی یه جور دیسراپتیوه. خب مثلا اگر من خیلی از اون نهادهای مربوطم نخوام حرف بزنم، ببین خب ما رقیب صدا و سیماییم دیگه. یعنی برنامه من خیلی موقع‌ها احساس میکنم که یعنی بعضی موقع عدد و رقماش هم گذاشتم یا در موردش حرف زدیم که خب عددهایی که ما یا بعضی از استارتاپ یا بعضی از کانتنت کریئتورهای دیگه دارن میگیرن از بعضی از برنامه‌های مهم تلویزیون بازدیداش بیشتره. خب این یعنی چی؟ یعنی رگولاتور خب میاد به شما میگه آقا این چه خبر؟ من ازم رفع فیلترم بکنه که خیلی بدتر از این میشه. یعنی باید برنامه ترحیم صدا و سیما رو ما توی یوتیوب برگزار بکنیم. یا عدد کردیم تا الان. نه الان در حال احتضاره، مراسم تحریمش رو باید برگزار کنیم. آره اصلا چیزی نمیمونه از صدا و سیما. خب این طبیعتا دنبال یه راهی میگرده که بیاد به این و اون بگه، همون جوری که الان داره با ویودی ها این کارو میکنه دیگه. هی سنگ اندازی در مقابل ویودی ها. خب چون احساس میکنه خودش نمیتونه یه چیزی تولید بکنه، میگه خب پس من میرم سنگ میندازم جلوی اینا که حداقل بتونم اینا رو کنترل بکنم. الان یوتیوب هم از اون ور زده بیرون، یه گرفتاری هم سر اون به وجود اومده. در هر صورت همه این کسب و کارهای جدید به خاطر اون خاصیت دیسراپتیوی که دارن، هر کی با رگولاتور خودش درگیره، ولی اگر نتونه نیاز مردم رو حل بکنه از بین میره. بنابراین باید بتونه یه جوری رگولاتور رو دور بکنه و بالاخره جواب بده کارش دیگه، کارش جواب بده. ما هم همین مسیر رو رفتیم، ولی خب معلوم هم نیستش که بالاخره آخر سر اون شات رو انجام بده رگولاتور یا نه. ببینیم که چی پیش میاد.
من یه نقدی که به خود من میشه، مثلا اوایل پادکست و کسی که تازه دارن با پادکست آشنا میشن، اینه که طرف پادکست زده، مهمون دعوت کرده، خودش حرف میزنه. برمیگردم به همون موضوعی که یه مقداری اوایل پادکست داشتیم صحبت میکردیم که اصلا دلایلی که این پادکست به وجود اومدن اینه که شخص مجری خودش از همون جنس کاری که داره میکنه. با این احتساب من خود تو رو آدم صاحب نظر و سیاسی و اپینیتدی به اصطلاح میبینم و تو خودت چون همیشه توی مقام مجری میشینی، حالا به صورت خیلی هوشمندانه با نوع مطرح کردن سوالان نشون میدی که گرایشت شاید مثلا چطوری باشه. ولی اگر تو رو الان توی مقام مهمان میذاشتن و میشستی صحبت میکردی که احتمالا حرفای خودت بیشتر زیادتر خواهد بود. الان صحبت کردی از این که ما توی دوره گذرا هستیم. گذر از چی؟ و فکر میکنی چه مقصدی میتونه برای ما جذاب باشه؟ یعنی چه تغییری دوست داری ببینی که برای رسیدن به اون هدف آزادو شروع کردی؟ ببین، من اگه بخوام خیلی تئوریک اینو بگم، چون اگر صریحش که نباید از من انتظار داشته باشی بگم و بالاخره میزبان، منم شما تلاش ریسک کردم کنی قربونت برم. شما یا بین ریسک و مردن. ببین، من واقعا توی آزاد تلاش کردم که بی‌طرف بمونم تقریبا. این که گفتی بعضی موقع سوالا، ببین من بالاخره اینجا نشستم، طرف جلوی من یه حرفی میزنه و من میدونم این غلطه و ساعت من همین جوری شروع میکنه به من نوتیف دادن که ضربان قلبت بالای 120. یعنی بعضی موقع ها بالاخره یه چیزی از دهنم در میاد، یه سوالی از یارو میپرسم که واقعا رعایت کن دیگه. یعنی بالاخره دروغ گفتن و تحلیل الکی کردن هم یه چارچوبی داره، حداقل چارچوبش رو رعایت کن، بذار حداقل یه بخشی از مردم اعتماد پیدا بکنن. با این حال تلاش کردم که اینجوری به نظر نرسه که من دارم حرفی میزنم. البته تو انتخاب کردن سوالات، تو انتخاب کردن مهمونا مشخصه که اپروچ مجموعه یه اپروچ انتقادیه، ولی خب تلاش کردیم که این توی بالاخره تعریف روشنی باشه که همه بتونن بهش اعتماد کنن. اما من اون چیزی که فکر میکنم، تو اول بحثم گفتم آزاد باید انجام بده و ما توی این دوران گذار اجتماعی خودمونم بهش دست پیدا بکنیم، اینه که در نهایت مردم با اقبال پیدا کردن به یه سری ایده ها بگن کدوم ایده ها در کشور باید اجرا شود. این اون اتفاقی که باید بیفته. یعنی مردم زبوندار شن و با یه بیان رسایی بتونن ایده ها رو انتخاب کنن و سیاستمدارم مجبور باشه اونا رو اجرا بکنه، نه چیز دیگه ای. راهش به نظرم اینه که اولا مردم خیلی بیشتر آشنا بشن با منازعاتی که تو سطح ایده هاست. واقعا ایده یه چیز سیاسیه. یعنی شما حتی استارتاپ هم نگاه بکنی، استارتاپ یه قدرتی به مردم میده که احتمالاً خیلی از فضاهای مستقر اقتصاد سیاسی و محل تجمع قدرت دوست نداره اون شکل بگیره. یه توانایی باید به دست بیارن این ایده ها رو محک بزنن و از طرف دیگه کسایی که ایده دارن باید بدونن دیگه محافل کار نمیکنه. باید بیان جلوی همه با زبون همه از حرفشون دفاع کنن. اگر تونستن دفاع کنن، مثل ببین آزاد دادگاه اندیشه هاست واقعا. یعنی اینجا میاد یه فکری، یه ایده دادگاهی میشه. اگر قاضی، که قاضی باید مردم باشن، نخبه ها باشن، صاحب نظرها باشن، آدمای عادی که ذینفع این کشورن باشن، قاضی داوری بکنه که این کار میکنه یا نه. اگر اون تونست قاضی رو راضی بکنه، راضی کرده. اگر نه، این که بلندشه بره با یه منطق دیگه تو فلان محفل یه جوری خودشو بچپونه تو سیستم اداره کشور، تو سیستم قانونگذاری کشور، تو اقتصاد کشور، تو هر جا، اصلا چه بالای کشور چه پایین کشور، این نباید دیگه اتفاق بیفته. من اون چیزی که آزاد علاقه‌منده که رخ بده اینه که منطق عقلانیت عمومی
عقلانیت تو صحنه عمومی همه باید با یه زبانی صحبت بکنیم که همه بتونن در موردش داوری بکنن. این اتفاق بیفته و در نهایت مردم جوری قوی بشن، امپاور بشن توی این صحنه که بتونن خوب انتخاب کنن، تجربه کنن، فیدبک بگیرن. اما بحثی که با حمید داشتیم دیگه، ببین باید مردم خیلی چابک بتونن ایده ها رو انتخاب کنن، تست کنن، تجربه بگیرن و ایده بعدی رو انتخاب کنن. سرعت تحولات زیاده، نیازهای کشور زیاده، بحرانهای کشور زیاده. آزادم دوست داریم که یه همچین نقشی بر عهده بگیره. آیندهش هم دوست دارم واقعا آینده کشور هم همینطور باشه. جالبه برای من دیدی که داری و خیلی هم درسته. یعنی شاید ناخودآگاه داریم هممون این کارو میکنیم. یعنی اگه بخوام یه جوری، نه که بخوام حرفتو ترجمه کنم، ولی بخوام یه برداشتی از حرفت داشته باشم، اینه که آقا به هر حال ما داریم دیالوگ میکنیم. هزینه دیالوگ کردن و حرف زدنهای سیاسی هم تا الان خیلی زیاد بوده. یعنی خیلی دلیلی که این کارو نمیکنن به خاطر اینکه براشون هزینه داشته. بیاین هوشمندانه تر، آرتیکولیت تر بیان کنیم. بیاین یاد بگیریم چطوری حرف بزنیم. تقریبا یه جوری بود همین نتیجه که منم تو بحث خودمون رسیدیم دیگه. یعنی منم اینطوری بودم که آقا دیگه ما که نمیتونیم کل کنیم جواب کنیم، دعوامون که داریم میکنیم جواب نمیده، مجبوریم از اون زاویه وارد شیم. یعنی ما از هر دری که میشه باید وارد شیم کارهای دیگه. آره. ببین من خیلی دوست دارم در مورد آزاد این اتفاق بیفته که خب الان آزاد رسانه است. تو هم گفتی آزاد چی صدا بکنی، من گفتم رسانه، ولی خیلی هم دوست ندارم بهش بگیم رسانه. ببین من دوست دارم که گفتگو، شرکت کردن تو گفتگو، خب الان مجازی مردم دارن شرکت میکنن، ولی دوست دارم شرکت کردن تو گفتگو یه رویداد شهروندی باشه، یه رویداد مدنی باشه برای ایران. ببین آدما چجوری سینما میرن، کنسرت میرن، تئاتر میرن فوتبال تماشا میکنن، همه این کارا رو تماشا میکنن، همه این کارا رو انجام میدن دیگه. من فکر میکنم دیدن گفتگو باید یه چیزی شبیه این باشه. توی شهر یه جا وجود داشته باشه که نماینده های گروه های مختلف جامعه در مورد مسائل روز آینده کشور با هم گفتگو میکنن و آدما میرن اونجا این گفتگو رو میبینن به عنوان یه وظیفه شهروندی، به عنوان یه وظیفه مدنی. ببین باید مجلس این کارو میکرده دیگه. مجلس نماینده های عقلای کشور باید میموندن در مورد، خب الان مجلس نماینده عقلای کشور نیستن، حالا منم نمیخوام بگم که نماینده چی هستن، ولی خب این نیست. باید یه جا باشه این نماینده. ما تلاش کردیم تو آزاد این اتفاق بیفته. واقعا کسایی که نماینده های گروه های فکری مختلفن بیان در مورد الان و آینده کشور با هم صحبت بکنن و دوست دارم این بعد از یه مدت یه رویداد شهری باشه، آدما برن اونجا جمع شن و این گفتگوها رو ببینن و یه بای پروداکتش هم این باشه که مثل فوتبال که فیلم برداری میشه بعد تلویزیون پخشش میکنه یا جای دیگه آدما میبینن، البته فیلماش هم بتونن آدما تماشا بکنه. من دوست دارم آزاد واقعا یه رویداد شهری و مدنی باشه، یه عمل کردی که شهروندان و نماینده هاش دارن برای اینکه جامعه رو توی ترکی جلو ببرن. یه مکانیسم یادگیریه واقعا. این که من گفتم آزاد اون اوایل اسمش بود مدرسه آزاد فکری و LOD بود، شما فکر میکردین گفتگو یادگیری داره. این یه یادگیری اجتماعیه. گفتگو کردن یه یادگیری اجتماعیه که اگه خوب جلو بره یه حافظه ای میسازه، یه تجربه ای میسازه، یه اندیشه مشترکی میسازه که این مسیر خیلی مسیر بهتریه برای ترسیم آینده کشور. تا اینکه نمیدونم کامبیز و حسن و اینا رفتن با کی صحبت کردن کجا میخوان کشور رو تو چه ریلی میخوان بندازن. و من اینو ببین توی من رشتم فلسفه، من فیزیک خوندم بعد رفتم فلسفه و کسی که فلسفه میخونه جز اولین چیزایی که میخونه فلسفه یونانه، یعنی با یونان خیلی زود آشنا میشه. ببین تو یونان اون جایی که اون میدان شهر که آدما با هم دیگه حرف میزدن که یواش یواش از تو اون سقراط میاد بیرون، آکادمی شکل میگیره، در واقع یه میدون بوده. به نظرم این میدونه باید درست بشه، یه میدونی باشه. حالا نمیخوام بگم میدون فیزیکی ها، حداقل الان یه بخش بزرگیش میدان مجازیه، ولی یه میدونی باشه آدما اونجا حرف میزنن و داوری میکنن و انتخاب میکنن. ببین تو بهتر از من میدونی الان دانشگاه فنی اینا دارن از بین میرن. یعنی
چه یادگیریشون داره، دانشجوها میرن توی شرکت‌ها به شکل کارآموزی دارن یادگیریشون رو جلو میبرن. پژوهش‌های دانشگاه‌ها، آرندی شرکت‌ها خیلی بهتر از پژوهش‌های دانشگاه‌ها داره کار میکنه و اثر داره توی زندگی مردم. به نظرم توی احتمالاً چند دهه آینده ما دیگه اثری از این دانشگاه‌ها به این شکلی که هستن دیگه نخواهیم داشت. دانشگاه علوم انسانی هم خیلی زودتر از این دارن از بین میرن. من چند وقت پیش دانشگاه خودم ارشدم علوم انسانی دانشگاه تهران بودم، رفتم تو اون راهرویی که دفتر اساتیده، من دیدم مثلا یه سری سوسک تاقواز افتاده مرده، یعنی مشخصه که حتی کسی اینجا رد نشده با پاش بزنه این سوسکه رو بندازه کنار. ولی اتفاق خوبی که به نظرم میفته اینه که علوم انسانی از اون برج عاجش میاد پایین و باید بیاد توی میدونای شهر، چه میدون فیزیکی چه میدان مجازی، اونجا نشون بده که برای الان و آینده چی کار میتونه بکنه. من امیدوارم که آزاد این آکادمی نوظهور باشه برای آینده علوم انسانی. من اگه بخوای نمونه خارجیشو بگی، مثلا فکر میکنی خودت دوست داری از کی داری، حالا نمیاد شبیه کی، از کی داری الهام میگیری خارجی طورش؟ ببین خارجیش، ببین ترکیبی از چیزهای مختلفه. بعضی چیزا، یعنی اگه بخوام بگم که چیا الهام بخش بوده، یه نسلی از دانشگاه ها هستن که بعد از دانشگاه هومبولت توی آلمان اینا پدید میان. اینا دانشگاه هایی بودن که یعنی اون موقع هومبولت در مشورت با سیاستمداران اون دوره به این نتیجه رسیده بود ما باید یه دانشگاه درست بکنیم به پژوهشگرای خیلی معروف. حالا سرچ بزنی آدمای خیلی معروفی اونجان، یعنی از اینشتین و هگل و اینا، هر کسی یه دوره‌های اینجاها بوده. عرض کنم که ما به اینا بگیم تو کاملا آزادی که هر چیزی بخوای پژوهش بکنی، هر مسیری بخوای پژوهشتو ببری و ما هم تو رو تامین مالی میکنیم، دستیار پژوهشی میگیری و اینجوری جلو میبری خودتو. این برای من از نظر اهمیت آزادی خیلی مهم بود. یعنی اون موقع اونجا سیاستمدار به این نتیجه رسید که کسی که فکر میکنه باید آزاد باشه، وگرنه فکرش دیگه به درد نمیخوره. و این یه دوره شکوفایی نظری که تو آلمان هست شما نگاه بکنی. حالا من تشویق میکنم بچه‌ها، هر کسی میبینه بره ویکی‌پدیای دانشگاه هومبولت رو نگاه کنه. اصلا آدمای عجیبی اونجان، یعنی یه دونهشون یه تاریخ میسازه، ولی شما نگاه بکنی مثلا میبینید 50 نفر آدم مثلا نوبل پرایز وینر اونجا هست. این خیلی برای من تو مفهوم آزادی مهم بود. یه کلژ دو فرانس هست، کالج فرانسه، کالج سلطنتی فرانسه. اونجا همین اختیارات رو میداد به آدما برای اینکه برن پژوهش کنن، آزاد کنن، ولی مجبورشون میکرد که شما سالیانه یه بار باید بیان جلوی همه در برابر منتقدان از ایده خودتون دفاع کنید. اگر نکنید و اون دفاع شما دفاع موفقی نباشه، من اون گرنت رو ازت میگیرم. و این از این نظر که مثلا فوکو اونجا، مثلا درس گفتارهای فوکو در واقع ارائه های کلژ دو فرانسه، اینا از این جهت برام مهم بود که ایده ها باید بیان عمومی ارزیابی بشن. همین که یکی کار کرده مقاله نوشته این به درد نمیخوره. تهش میخواد بیاد کشوری رو کمک بکنه، اداره بکنه. خب تا زمانی که مردم نگن این خوبه کار میکنه، خب به صلاح دیده الف و ب و جیم که نباید که فرمون مملکت رو چرخوند، که همه تو این ملک مشاع همه است دیگه مملکت. بنابراین این باید هم توسط نخبه ها هم توسط فضای عمومی محک زده بشه. و البته مثلا آدمایی مثل مایکل سندل که علوم سیاسی دانشگاه هاروارد، کلاسای خیلی معروفی داره تو عدالت، نظریه سیاسی، که اینا کلاسای بسیار بزرگی با مشارکت فعال مخاطب. این چشمانداز واسه آدم تقویت میکنه که ما میتونیم خوشبین باشیم که اگر آزادی، اگر نقد و گفتگوی عمومی با مشارکت فعال شهروندا شکل بگیره، ما میتونیم امیدوار باشیم که در آینده مسیرهای بهتری میریم
چون این یه فرایند جمعی اجتماعی، کل جامعه باید این مسیر رو با هم دیگه طی بکنه. اینا واقعش برام خیلی الهام بخش بوده، حداقل تا جایی که الان یادم میاد. در رابطه با این که یه سری از آدما میتونن بیان صحبت بکنن و ایده‌های آزادم اینه که آدما بیان صحبت بکنن، مشارکت بکنن، همینطور که گفتی یه میدونی باشه که بیان صحبت بکنن. خب یه سری آدما میان که توی اون میدون قرار میگیرن. در رابطه با کسایی که دارن گوش میکنن که تعدادشون خب مسلما بیشتر از تعدادی که حرف میزنن، ولی خب اونها هم نظری دارن، یعنی حداقل میتونن بگن موافقم، موافق نیستم. این پارتیسیپیشن یا حالا همون سیستم دموکراسی و ووتینگی که داریم، نمیدونم پلی مارکت رو شنیدی که انتخابات آمریکا اومد؟ خیلی خوبه. حالا برای اونایی که پلی مارکت نمیدونن چیه، پلی مارکت یه پلتفرم پیشبینی غیر متمرکزه که توش یوزرها، کاربرا میتونن بیان رو نتیجه اتفاقات واقعی شرط ببندن. رو بلاک چین با استفاده از ارزهای دیجیتال مثل USDC و اینا میتونن بیان اونجا شرط بندن. مثلا اسکرینمو شیر کنم، بذار که مثلا یه نیمچه نشونی هم بدیم که قضیه چیه. میخوام نظرتو در رابطه با اینکه این به درد ایران میخوره یا نه، که حتما میخوره اتفاقا. ببینید اگه نگاه کنید، الان مثلا اسکرینم شیر کردم، این پلی مارکت روی اتفاقات واقعی که میفته میتونی شرط بندی. حالا شرط بندی معنی پول درآوردن نه، بیشتر جنبه رأی گیری داره. حتی تو میتونی راجع به اسکرین د گیم دیگه پولم میگیره که حتما حرف درست بزنی اینجا. آفرین، یعنی هزینه میاره برات که بخوای حرف بزنی همینجوری یا نگی. حتی میتونی شرط ببندی که آقا فردا برف میاد یا برف نمیاد. حتی میتونی شرط ببندی که فردا بارون میاد یا بارون نمیاد. و تاپیک های خیلی مختلفی داره. و اصلا انتخابات آمریکا قبل از اینکه نتایجش خیلی مشخص باشه، چون نه همه نتایج داخلی آمریکا، یعنی نتیجه گیری اون چی بهش میگن، اون نظرسنجی هایی که اولش انجام میدن، همه رو خیلی تنگاتنگ نشون میداد و حتی یه جایی بایدن جلو بود و مثلا پلی مارکت اینجوری که برو بابا خیلی وقت ما میدونیم با اختلاف زیاد ترامپ قراره ببره. و مثلا توی پلی مارکت حالا تاپیک های خیلی مختلفی داریم. سایتش خیلی وقت نسبتاً هست، ولی سر این داستان‌های سیاسی اخیر خیلی بالاتر اومد. یعنی مثلا یا حتی اینجوری که سوالی که آقا what price will bitcoin hit in December، یعنی توی تا آخری که دسامبر تمام بشه بیت کوین به چه قیمتی میرسه. مثلا همه میگن 130,000، 3% گفتن $130,000، $120,000. اینا کسایی که اینجا مثلا اگه میخوای رای بدی، مثلا اینجا میگه آقا چقدر مثلا من رای میدم، مثلا میتونی امتیاز بخری، میگه آقا من $50 میدم، میگم یس. عین فوتبال و شرط بندی اینا، میگه اگه $54 بدی و هیت کوین برسه به $130,000 تا آخر دسامبر، من $50 دادم و $903 برمیارم. جای جالبیه برای قمارم اتفاقا. چون قمارش جنس قمارش یکم اینتלקچواله، میدونی، جنس قمار شرط بندی خیلی خوبه. ببین ما یه سایت داریم برای اینکه انگیجمنت و آدما انگیجمنت داشته باشن تو فضای بعد از گفتگو. ما یه مشکلی بهت بگم. الان شما مثلا فرض بکن تو بحثای مثلا منطقه، آینده روابط بین الملل، منازعات مثلا چون چین و تایوان و ایران و اسرائیل و فلان و اینا، کلی تحلیلگر هست دیگه. تحلیلگر بیاد مثلا میشینه بحث میکنه، میگه آقا چی میشود. من چند وقت پیش داشتم فکر میکردم که چطور میشه کاست تحلیل غلط و بالا برد. یعنی خب یه کاستش که کاست کردیتیه. بعد از یه مدت تو سوشال مدیا مثلا فیلم یارو در میاد، مثلا گفته بوده که مثلا فلان جور میشه، بعد مثلا به مفتضحانه ترین شکلش برعکسش اتفاق افتاده. این یه کاست کردیته. یه بخش دیگهش اینه که هر وقت کسی میاد گفتگو بکنه، بگی که خب به عنوان اولین نفر برو تو یه چیزی شبیه پلی مارکت این سوالو تعریف بکن، با اون چیزی که فکر میکنی رأی بده، و بعدش هم آدما برن اونجا و گزینه‌شون رو انتخاب کنن. احتمالاً اگه قانع شده باشن از طرف نفر اول، گزینه مربوط به اون رو انتخاب میکنن، یا اگه قانع نشدن گزینه مخالفش، و بعد به مرور زمان با نزدیک شدن به اون رویداد هم استیکا بزرگتر میشه، هم ریسکا یه جور دیگه توزیع میشه، و بعدش هم تعیین تکلیف میشه که کی درست گفت کی غلط گفت. واقعش من خیلی فکر میکنم این کار میکنه و خوبه که بچسبه به گفتگوها. یعنی هر کدوم از اینا یه گفتگویی چسبیده باشه بهش. این که میگه هریس میبره، این که میگه ترامپ میبره،
فرض بکنید 1 سال پیش توی ایران، خب این خیلی بحث سیاست خارجی کشور به این وابسته است دیگه. بگین خب اشکال نداره، شما تحلیلگری، این انتخابم میکنی، بیا یه $100 هم خودت بذار، بدونیم حداقل با این تحلیلی که میکنی به اندازه $100 حاضری به خودت لطمه بزنی، بعد بقیه مردم هم بیان انتخاب بکنن و به نظرم خیلی گزینه جذابیه. البته من قوانین مربوط به قمار و اینا نمیدونم توی ایران چجوری میشه، با این قضیه چجوری ارتباط میگیره، ولی صرفا دارم میگم به لحاظ بیزینسی و عمل کردی این یه چیز جالبیه، جذابیه. ما بدبختیمون آخه تو ایران میدونی چالا بحث قمارش به کنار، بحث اینه که دموکراسی واقعی یعنی اکثریت آرا دیگه. آره. ما آخه مشکلمون اینه، ما مشکلی که تو اکثریت آرا رو میدونی. ببین آخه حکومت ما به هم به خاطر نوع حکومتش هم به خاطر ایدئولوژیش راه بهتر رو میدون، یعنی داره میگه آقا راه بهتر رو من میدونم، مثلا اتفاقا اکثریت آرا من، و این اتفاق برای خود ما هم میفته ها، یعنی مثلا برای منم افتاده، یعنی مثلا منم الان توی یک کمپانی یه تیمی که دارم بارها شده که احساس میکنم آقا یه راهی رو من بهتر میدونم با اینکه شما اکثریتتون دارین میگین این کارو نباید بکنین. یعنی خیلی راحته یه چوسه قدرت بدن دستت از اون مسیر بیفتی، میدونی خیلی راحته. It's so easy میدونی. و من بیشتر از این باب میبینم قضیه رو، یعنی مثلا من حتی احساس میکنم در مبارزه مدنی با تصمیمایی که داره گرفته میشه ادعا کردن به این که ما بیشترین آرا رو داریم ادعای عبثیه، وقتی اصلا بردن این مهم نیست که تو بیشترین نظر تو ادعا با کی داری. ولی به نظر من پولی مارکت خیلی خیلی جذابه، نه میگم قسمت شرط، مشکل شرط بندیش نیست، مشکل همون ایجاد هزینه برای گفتن نظرته، میدونی. یاوه نمیتونی بگی، یا یاوه میخوای بگی $10 هزینه یاوه گوییه، میدونی. اینه یعنی اگه جنبه این خیلی خوبه، این خیلی ببین من هم به این خیلی فکر کردم، به نظرم اثرات مدنی مهمی داره، هم به یه گزینه دیگه که یه پلتفرمی باشه، حالا رو بستر بلاکچین یا هر جوری که بتونه تشخیص بده که هر یوزر یه هویته، یعنی اپلیکیشن توش اتفاق نیفته، یا مثلا وصل به دیتابیس کد ملی یا هر جور دیگه، اونجا هم همینجوری سوال باشه و آدما انتخاب کنن گزینه‌هاشو، و بعضی از سوالا هم همیشه برقرار باشه، آدما بتونن گزینه‌هاشون رو عوض کنن و ما ببینیم به مرور زمان تو موضوعات مختلف انتخاب شهروندا داره چه تغییری میکنه. این احتمالاً اگر پوزیشنش بشینه، آدم جمعیت زیادی توش مشارکت بکنن، یه منطقم به نظرم داره آدما شیرش بکنن، چون هر گروهی دوست داره که طرفدارای خودش بیشتر توش مشارکت بکنن، احتمالاً میفرسته برای رفیقاش که بیاین اینجا رأی بدین و از یه جایی به بعد احتمالاً اون کریتیکال مسش درست بشه دیگه، میتونه خوب رشد بکنه. و این بعد از یه مدت داده‌های تاریخی خیلی جذابی ایجاد میکنه. مثلا ایرانیان در مورد فلان موضوع به مرور زمان چجوری فکر میکردن، و یه چیزی هم هستش دیگه کسی هم نمیتونه انکارش بکنه دیگه، بگه چون الان یه بحثی که داخل کشور داریم، مثلا میگن قانون حجاب، بعد میگن ما نظرسنجی کردیم به این نتیجه رسیدیم که مثلا 70% مردم طرفدار قانون حجاب، میگه مثلا کدوم نظرسنجی؟ میگه نظرسنجی محرمانه است. خب اگه همچین اتفاقایی هم بیفته پابلیک باشه، به نظرم جای این چیزا رو هم نمیده دیگه. اینم به نظرم یه اتفاق جذابیه. در هر صورت روشایی که کمک بکنه آدما انتخاب بکنن و این انتخابه بازنمایی بشه توی جامعه، که آقا مثلا الان تهرانی‌ها اینطوری فکر میکنن، یا کل کشور اینجوری فکر میکنه، یا کل کشور مثلا در مورد مثلا رئیس جمهور بعدی اینطوری تحلیلشه، در مورد اینکه من چند وقت پیش پولی مارکت اینو گذاشته بودن که مثلا اسد تا آخر 2024 هست یا نیست، بعد خیلی زودتر چیز شده بود دیگه، میرسه به تهش که این میشه 0 و میشه 100. من اصلا حالا دنبال یه عکس الان دارم میگردم پیداش نمیکنم، شاید حالا بعد پادکست بذارمش روی این اپیزود. ما نمیشه این پادکست تمام بشه من راجع به ریحون حرف نزنم. ما توی ریحون موقع که بحث انتخابات شده بود، اون موقع مثلا انتخابات مثلا روحانی بود و این داستانا، قالیباف و اینا بودن، ما آره ما اون موقع حالا ما هم خودمون کپی کرده بودیم از یه سایت سفارش آنلاین غذای دیگه ای، اون موقع بین هیلاری کلینتون بود و ترامپ، و سایت های سفارش آنلاین غذا کد تخفیف، 2 تا کد تخفیف داده بودن، I'm with him I'm with her،
میدونی. آها. بعد یه حالت نظرسنجی غیر رسمی از این کدای تخفیف، بعد لایو هم داشتن نشون میدادن، یعنی هر کی میواد خرید میکرد این نمودارات لایو داشت از استفاده از کد تخفیف بالا پایین میشد. ما همین کارو کردیم اون موقع. خیلی اسمای کد تخفیف مثلا نمک گذاشته بودیم، مثلا روحانی رو زده بودیم، مثلا زده بودیم چی مستر اسپریچوال، نمیدونم قالیباف هست تو همین مایا، مثلا حال پیداش کنم خیلی با نمک بود و اینا. و ما هم داشتیم خیلی لایو نشون میدادیم، یعنی کدای تخفیف بر اساس و واقعا هم یه جورایی نمادی از اتفاقی که داره میفته است دیگه. یعنی هر کسی اونم هزینه داشته دیگه، یعنی باید تو غذا بخری که اجازه رای دادن داشته باشی، واسه هم این یه هزینه ای داره. و کمپین بانمک و باحال و بیچیل و پیله‌ای هم بود دادشو بخوای. ولی از همونجا ما تا این کمپین رو رفتیم بالا. اول که من یادمه، اول حالا اسم نمیارم کیا، چرا میارم اول مثلا اول که رئیس هیئت مدیره خودم که الان پارتنر کمپانی الانم، محسن ملایری، زنگ زد گفت آقا این کمپین چیه، اینو برداریم بیاریم پایین، گیر میدن و چرا دنبال دردسرین و اینا. بعد منم کمپینر ما وقت گذاشتیم، هزینه 10 دقیقه که نساختیم کمپینر رو. منم اینجوری که آقا تا جایی که میشه ما اینو بالا نگه می‌داریم. بعد من اینجوری که آقا می‌کنیم الان میاریمش پایین اینا. اولش میگم بحث می‌کنیم، بعد می‌بینی بحث فایده نداره. اینوستورها میگن تو ایران لات بازیشون پر بود دیگه، بیار پایین مثلا مال باباشه. بعد که بود دیگه، مال باباش بود عملا. بعد مثلا ما یکم کمپین رو بالا نگه می‌داشتیم. بعد از رئیس هیئت مدیره رسیده بود مثلا به اون کسی که پورتفولیو منیجر سرمایه‌گذاری، آقا این کمپین رو بیاریم پایین. آقا دیگه رفت رسید به خود سعید رحمانی. سعید رحمانی زنگ زد آقا این کمپین رو برداریم بیاریم پایین، میدونی. و ما تا لحظه آخر نگرش داشتیم. نمیدونم حساسیتش چی بود، یعنی به خاطر اینکه شاید واقعا داره به شکل واقعی داره یه عددی رو نشون میده، ولی حالا عکسش رو میذارم اونم خیلی خیلی کم، یعنی پلی مارکت با داشتیم، پلی مارکت مود نبود. ولی آره این خیلی کار خوبیه تو پلی مارکت دارین شما هم میذارین، اتفاقا بذارین و تبلیغش کنین، مردم بیان اونجا میتونن هم تو با USDC شرکت کنن که. آره این به نظرم چیزی که جواب میده. حالا وطنیش هم میشه کرد، ریالیش هم آدما بیان بالاخره بذارن و نظرشون رو بگن. اگه به ایرانه که سریع به کثافتکاری کشیده میشه، دوباره شرط بندی و اون میره پول از این قرض میگیره و میخوام پول داره، اصلا کسی دنبال واقعیت نیست. آره البته خب ببین تحلیل دیگه، اون کسی که حتی میخواد ازش پولم در بیاره نمیتونه غلط تحلیل کنه که مجبور درست تحلیل کنه. و از این جهت خوبه که حداقل طرف مجبور میشه به مغزش فشار بیاره که چه اتفاقی خواهد افتاد و اینجوری کارو جلو ببره. ولی به نظرم جزء چیزای خوبه، یعنی ما کلاً پلتفرمایی که کمک بکنن به بازنمایی آرای عمومی، این دقیقاً همون ساختن قدرت دادن و روشن کردن مردم برای انتخاب هاشون، که دیگه بالاخره سیاستمدار و تصمیم گیر و اینا نتونه اونا رو بکنه زیر قالی. این به نظرم چیز جواب بدهیه. آره و میگم واقعا هم جای جذابی. یعنی مثلا من الان دوباره زدم مثلا ایران، مثلا زدم تو پل مارکت ببینم راجع به ایران چیا هست. مثلا نگاه کن آیا بمب اتم منفجر شد 2024 مثلا با yes no مثلا 2% مثلا چانس اینه که اتفاق بیفته، میدونی. آیا ایران یه حمله دیگه به اسرائیل تو سال 2024 میکنه 3% چانس مثلا yes دادن. مثلا این هم جالبه، یعنی یه ایده هم از سوالا میگیری چه سوالایی مطرحه. بچه‌ها حالا فقط سیاسی نیست، حالا ما اومدیم تو دنیای سیاستش، میدونی. پاپ کالچر. آره مثلا تو میتونی راجع به خیلی مسائل میتونی نظرسنجی بکنی، خیلی مسائل میتونی نظرسنجی بکنی. آقا من اصلا چه میدونم، من یه توییتای ماسک هم شرط بستم به هشتگاش. آره الان ماسک نمبر اف توییتس از دسامبر 13 تا 20 توی این 7 روز چند تا توییت میکنه؟ بین 375 تا 399 تا، بین 400 تا 424 تا. آره دیگه آخرای دسامبر هم هستیم دیگه، احتمالاً چیز شده دیگه. آره دیگه این تهش چیز میکنه. آره دیگه شروع میکنه ایلان هی توییت کردن. ولی مثلا تو فکر کن مثلا یه نفری هستی میخوای تصمیم بگیری آقا من یه خواننده‌ام، مثلا به نظرتون کجا چیز بذارم، کنسرت بذارم، تهران بذارم، نمیدونم کجا میذاره. آره یا کجا میذاره و همین آمار رو شروع میکنه یه ایده هم بهش دادن. یعنی ما اگه بتونیم همه این تکنولوژی رو یوتیلایز بکنیم واقعا داره قدرت در میاره دست شهروندمندا. آره واقعا قدرت باید بیاد دست شهروندا. آره مهدی بسی لذت بردم، واقعا گرم صحبت شدیم. مخلصم.
خیلی خیلی حال داد. یکم اولش اینجوری بود که پادکست تقریبا تکه با چی صحبت میکنیم اینجا، بعدم نه بابا اصلا بحث‌های جالب همینجاست. امیدوارم که کلی موفق بشین تو کارتون. ما که پشتتونیم، یعنی احساس نیازه، یعنی اصلا به عنوان سوال آخر که بتونیم رپاپش هم بکنیم و ببینیم کیا میتونن کمک کنن، نحوه درآمدزایی آزاد حالا جدا از بحث یوتیوب چجوریه؟ یعنی آیا از دارین مثلا اسپانسر میگیرین؟ و چون پادکست یه نوع پادکست سیاسیه، اسپانسر گرفتنش یکم سخت نیست؟ ببین اسپانسر که ما به هر کی زنگ میزنیم، تقریبا من خودم زنگ میزنم خیلی از اوقات، بلافاصله که میگم نه میبینم آقا دم شما گرم. مثلا بعضی از شرکت‌ها اینجوری ان که مثلا بعضی ما دوره هم میشینیم میبینیم بحث میکنیم، میگم خب آره مثلا ما دنبال اسپانسر هم هستیم. همین که الان شما گفتین از همه جا تلفن میزنن و اینا، نه ببین دیگه حالا اون نمیشه دیگه، شما که میدونی شرایط ما سخت، دنبال درد اونجا بنویسن بعد میگن که آقا اینا دنبال چه چیزایی این بیزینسه، و واقعش تا یه حدی هم حق میدم. اینجوری نیستش که بگم که خب بالاخره پول میترسه دیگه، یه بیزینسیه 4 روز دیگه به طرف یه مسئله براش ایجاد میکنن. ما خیلی موفق نبودیم تو گرفتن اسپانسر، ولی تا حدود خوبی موفق بودیم. مردم ازمون حمایت کردن. ما هم پترون داریم، هم پلتفرم هامی باش حمایت میکنن. من سال گذشته شهریور بود، راستش ما کل کشمون رو هزینه کرده بودیم برای اینکه آزاد بیاد بالا و جواب بده، ولی هنوز خیلی کشفلمون منفی بود. یهو اینجا خوردیم به افزایش هزینه استودیو و خیلی من این ور اون ور قرض بگیرم، وام بگیرم، نمیدونم سرمایه گذار پیدا بکنم، خب نشد. با نهایت ناامیدی من نشستم جلوی دوربین و اون موقع ما نیاز داشتیم که 60 نفر بیان، حالا ارزیشو میگم دیگه، مثلا ماهی $20 پترون ممبرشیپ بگیرن و ما رد شیم از اون بحران. من یادمه که بعد از اینکه ویدیو رو ضبط کردیم، من وسط یکی از گفتگوها گذاشتم، فکرم گفتگوی مجید توکلی و عبدالکریمی بود که خیلی هم استرس داشتیم منتشرش میکردیم. اینم گذاشتم وسطشو، با بچه‌ها داشتیم از آسانسور میرفتیم پایین، همون شب آخر شب بود، گفتم به نظرتون چند نفر میان پترون ممبرشیپ میگیرن؟ یکی از بچه‌ها گفت 1 نفر، یکی گفت 3-4 نفر، منم گفتم فکر کنم 5-6 نفر. با هم میذاشی پلی مارکت. آره. و اون شب من فکر کنم حدود 10 نفر، دقیقشو یادم نیست، اضافه شدن. خیلی ها به همون ایمیل زدن، خیلی ها دایرکت پیام دادن و رد شدیم از اون بحران، رد شدیم. اون ادامه پیدا کرد. امسالم همینطور. امسالم ما چون تابستون هنوز مشکل کشفلو داشتیم، این اتفاق مجدد افتاد و من گفتم، البته خب یه تغییراتی پیش اومد. اینجا مالک استودیو از ما رهن خواست، ما رفتیم وام گرفتیم و احتمالا من دوباره باید بیام جلوی دوربین و از مردم بخوام که کمک بکنن که این کار رو ادامه بدیم. من تلاش کردم از سال پیش تا حالا، ما ماهی 6 تا گفتگو تولید میکردیم، الان حدود ماهی 14 تا گفتگو تولید میکنیم. واقعا 14 تا گفتگو توی ایران، یعنی من حتی فکر میکنم تو فضای بین‌المللی این عدد عجیبیه. هر بار دیگه میکنی چند تا 2 روز یه دونه ویدیو هست مینیمم. آره. ببین صدا و سیما هر چقدر الان ضعیف شده، به راحتی با یه تلفن میتونه آدما رو دعوت کنه. همین برنامه‌هایی که برنامه گفتگو محورن، شما نگاه کنین هفته یه بار، 2 هفته یه بار، یعنی ظرفیت پردازش خیلی بالایی میخواد جفت و جور کردن آدما با هم برای گفتگو. یعنی گفتگو کردن کار یه اپراتور و منشی نیست تلفن بزنه بگه آقای الف بیا با آقای ب گفتگو کن. ما تو یکی از اتاقامون 4 تا دونه تخت وایت بورده که 3 تاش چک نویسه و تو یه دونش مثلا 40 تا عنوان و موضوع و آدم و ایناست. شما به اولی زنگ میزنی، اولی میگه نه من تو این موضوع نظرم این نیست یا علاقه ندارم،
بعد موضوع رو باید عوض کنی، آدم مقابل رو عوض کنی، میگه من با فلانی گفتگو نمی‌کنم. یعنی یه نتورک زنده‌ای با آدما میخواد، یه آشنایی با مسائل میخواد، آشنایی با دیدگاه میخواد. شاید یه چیزی به صورت غیر مستقیم چیزی باشه 400 500 تا آدم دارن رصد میشه حرفاشون، نظراتشون و خیلی مویرگی باید مطلع باشیم از دیدگاه‌ها، تحولات. این کار خب خیلی ساده‌ای نیست، ولی مردم حمایت کردن، ما ادامه دادیم. الان از 6 تا 5 تا تولید سال گذشته رسیدیم به 14 15 تا. من امیدوارم این رو ما تا سقف 20 تا 24 تا تو سال آینده افزایش بدیم، اما با کیفیت بیشتر. امیدوارم بتونیم بعضی جاهاشو حضوری بکنیم و آره از طریق پترون و حامی باش. حالا میتونن تو چنل یوتیوبمون بچه‌ها لینکاشو پیدا بکنن و داریم تلاش هم میکنیم تو 2-3 ماه آینده این از یه دونیشن خیلی خشک و خالی که البته از وفاداری و لطف مخاطبانمون به ماست، اینو تبدیلش بکنیم به یه سرویس پرمیومی که کانتنت پرمیوم ارائه بکنیم به حامیا و بالاخره یه چیزی باشه که واسه اونا هم یه جذابیت مضاعفی ایجاد بکنه. آره اینجوری خلاصه. یه نیمچه پلی مارکت برای آدینست میتونی درست کنی که نسبت به آدمایی که دارن اونجا صحبت میکنن، یعنی بحثش هم شرط بندی نباشه، یعنی یه جوری انگار ساپورت شوه ولی اونا میتونن نظرشون رو بگن با ووت دادن، پولش هم آره. میره تو حساب شما. آره میشه به مرور زمان این کارو کرد. آره دقیقاً. مهدی احمدی از آزاد، دمت گرم، خیلی حالت پسر. مخلصم، خیلی ممنون که دعوت کردی، خیلی خوشحالم که صحبت کردیم و بعد از اون صحبت با محمدی، اینم حمید محمدی، این گفتگو هم خیلی گفتگوی جذابی بود. حالا من نمیدونم این کی در میاد اون کی در میاد، ولی ما زودتر از شما میذاریم. خب خیلی هم خوب. خیلی متشکر دعوت کردی. نه دمت گرم. ما دقیقاً رسم ایرانی بود دیگه، هر رفتی آمدی داره دیگه. ما آمدیم شما آمدی، عید دیدنی کردیم، کریسمس دیدنی کردیم. هر کدومش یه لحنی داشت دیگه. من یه ذره تو آزاد رسمی ترم، اینجا یه حرفای دیگه بود، بحثای دیگه بود، بحثای خوب و مهمی هم بود به نظرم. دست در نکنه. این هم نکته جالب بود گفتی. حالا دوباره پادکست الان نیم ساعت دیگه ادامه پیدا میکنه، ولی این که اصلا یک دلیلی که پادکست، چون همه مثلا اینجا که آقا من تازه توی پادکست دیگه رفتم حرف زدم، این که اون پادکست، اون محیط چه دو حرفای ازت میکشه بیرون خیلی مهمه. آره با من اونجا بهت میگفتم آقای علوی، جناب علوی، یعنی چی اصلا؟ دمت گرم مهدی. مخلصم، دست در نکنه. مشتی هستی، قربونت. زودتر پاتم خوب بشه ان شاء الله. وای خدا کنه. سلامت بشی، خدا حافظت باشه.